کرفس که یه اپلیکیشن رژیم و در واقع لاغریه. تیر امسال 4 تیر امسال 10مین سال لانچش بود، یعنی 10 سالش شد کرفس. یه سری آدم ها هم دوباره اینجا یه تلنگرایی به آدم میزنن، انگار اون اینرسیتو از بین میبرن. ولی خب بعضی یه جایی بعد دیگه به نظر اومد که نه، این رونده داره به رسوب ختم میشه. که البته میگم خود دیل هم دوچار یه سری اختلالات و یه سری تغییراتی میشه که اون کامل اون پوله نمیاد، یعنی دیل عوض میشه. ولی خب ما برنامه توسعه ریختیم، یعنی چشم انداز همون بود، همونی که قرار باشه، ولی خب اکشن پلن تغییر کرد. ما 2 تا اپلیکیشن داریم دیگه تو شرکت، یه دونه کرفس، یه دونه لونا. و خب مدیریت یه بخش بزرگیش هم همینه، یعنی تو بتونی پلن کنی اجرا کنن دیگه. این کارا خیلی بلد. من توی این 1 سال اخیر تو همه پوزیشن‌های مختلف 19 تا استخدام داشتم. ولی از نظر مالی واقعا استیبل بودیم، یعنی اینجوری نبود که بگم شرایط نامطلوبیه، میشد کار کرد. سلام، قسمت جدید ویدیوکست شعا رو با مرتضی کاظمی هستم، کسی که خیلی اتفاقی در یک سانحه تصادفی اخیراً با هم دوست شدیم و خیلی داستان مدیریتش در استارتاپ یا اپلیکیشن کرفس برام جالب بود که دعوتش کردم با هم گپ بزنیم در مورد کاری که داره میکنه، در مورد کرفس، در مورد گذشته و حال آیندهش. از اون طرف هم خب من حالا به واسطه علاقه و یا شبکه دوستان خودم بیشتر در حوزه بی تو بی و اینا تا حالا با بچه‌هایی که گپ زدیم بیشتر توی حوزه بودن، از این جهت باز یک کار بی تو سی خیلی در ارتباط با مصرف روزانه و اینا تا حالا ما گپ و گفت کم داشتیم. از این جهت برای خودم هم یادگیریش خیلی جالب و مهم بود که زود از مرتضی وقت گرفتیم ببریم بقیه گپایی که داشتیم و در یه ضبطی بزنیم که شاید مناسب یا به درد بخور برای کسی که هم باشه. اونم کسب و کاری مثل کرفس که از قدیمیاست و به حال یک سابقه جدی دارد و امروز مدیریت عاملش بر عهده مرتضی است که 1.5 سال فکر کنم مشغوله. بریم با خود مرتضی آشنا شیم و بعد بیایم روی کرفس امروز گپی باش بزنیم. خیلی خوش اومدی. ممنونم. منم سلام عرض میکنم به همه بیننده‌های این برنامه و ممنون از دعوتت. مخلصم قربونت. خب مرتضی رو به ما توضیح بده که بریم تو کرفس سریع. از کجاش توضیح بدیم؟ چقدر بریم عقب؟ چی شد مدیر عامل شدی دیگه؟ خیلی قصه برمیگرده عقب‌تر، ولی خب کلا یه ذره سریع میگم این قصه رو. منم مثل خودت در واقع توی رشته ریاضی فیزیک درس خوندم، مهندسی درس خوندم، ولی خب علاقه به مدیریت و برنامه‌های کاری و اصلا کلا کار کردن منو سمت MBA کشوند. این MBA انگار شروع شد برای اینکه من یعنی MBA خوندم که یه روزی نسل آینده مدیران این کشور رو بسازیم به نوعی. شروع کارم با HR بود، یعنی خیلی بی ربط شاید باشه به نظر. من 5 سال منابع انسانی کار کردم توی شرکت دولتی. چی دوره کارشناسی تو نگفتی؟ دوره کارشناسی مهندسی مکانیک بودم. شریف بودم. شریف. آره خیلی هم دانشجو بعدی بودم واقعا، یعنی میشه ورودی 90 ورودی 88 بودم. 88. آره تو اوج شلوغی‌ها و دردسرایی که داشتیم مملکت تجربه می‌کرد و چیزای جدیدی که داشتیم تجربه می‌کردیم، برای خودمون دانشگاه جدید بود، فضای جدیدی بود. آره من اون سال وارد شدم و خیلی دانشجو بعدی بودم. 6 سال لیسانس هم طول کشید. سال 4م تموم شده بود، من فکر کنم 70 واحد پاس کرده بودم. تو میدونی چی میگم، یعنی نصف واحد. آره نصف واحدا رو پاس کرده بودم. ولی خب بعضی آدم مشروطی داری؟ مشروط دارم. چند تا؟ فکر کنم 2 تا دارم. منم 2 تا. آره ولی خب بعضی آدما رو زندگی آدم خیلی تاثیر عمیق میذارن. دکتر مشایخی مثلا از اون آدماست که چون خودش هم مکانیک خونده بود، یه بار اومد و راجع به سیستم داینامیک یه بار صحبت کرد توی جشن در واقع فارغ التحصیلان مکانیک. اون بهمن ماه توی سالن جابر دانشگاه شیمی برگزار میشه. من خیلی علاقه‌مند شدم به MBA. اصلا افت تحصیلیم هم از اونجا شکل گرفت، یعنی انگار برام دیگه مکانیک جذابیت قبلو نداشت. سر کارم میرفتم، من خب خیلی علاقه‌مند به کار کردن و پول درآوردن خیلی برام جذاب بود واقعا اون مقاطع. ولی این باعث شد که خب لیسانس خیلی طولانی شد. ولی اون
2 سال آخر دیگه خیلی یه هدزاپ جدی دانشگاه به من داد که آقا خداحافظی می‌کنیم باهات، اگه درس رو درست تموم نکنی خب 70 واحد من مونده بود، مشروطی اصلا یه وضعیت خرابی بود دیگه. خیلی اون 4 ترمو جدی گرفتم راستش بخوای و کنکور ارشدم خیلی جدی گرفتم. ام بی ای شریفم دوباره قبول شدم، ورودی 94 ام بی ای. آره. گرایشم هم فایننس بود، یعنی کلا خیلی چیزای بی ربطی من تجربه کردم. گرایشم فایننس بود ولی از همون اول رفتم توی اچ آر. آره اچ آر. یعنی حالا خیلی کریرم مهمه، مثلا من خیلی دوست داشتم کافه بازار کار کنم، همیشه دوست داشتم کافه بازار کار کنم. مصاحبه هم رفتم و ریجکت شدم اون سال 94. بعد دیگه خب خیلی مستحصل کار بودم، شاید اصلا اجبار منو سمت اچ آر بود، نمیدونم. من اون موقع برای کافه بازار برای بیزنس دیولپمنت اپلای کرده بودم که ریجکتم کردن. ولی خب میگم شرایط جوری شدش که یه آفر خوبی از شرکت شاپرک، همین شبکه پرداختی که مال بانک مرکزیه، برای اچ آر گرفتم. اچ آر هم دوست داشتم دروغ نگم و خب 5 سال من اونجا موندم، یه ذره زیاد موندم. آره دیگه تقریبا میشه گفت بیس زندگیمو من تو شاپرک ساختم. هر چیزی که چون از نظر شرایط کاری و مالی و اینا شرایط خیلی خوبی بود، شرکت خوبی بود. ولی خب بعد یه جایی بعد دیگه به نظر اومد که نه، این رونده داره به رسوب ختم میشه، یعنی اگه بخوام اون چیزی که من ام بی ای براش خوندم بشه این نیست دیگه. و یه سری آدم‌ها هم دوباره اینجا یه تلنگرایی به آدم میزنن، انگار اون اینرسیتو از بین میبرن. از یه تماس شاید شروع شد، مثلا یه نفری اومد به من گفت آقا پاشو بیا اینجا پیش ما کار کن، اصلا یه جای ناشناخته‌ای. اون انگار اون بند منو کند از شاپرک و خودم دیگه اپلای کردم 1000 دستان، اسنپ، تپسی. خوشبختانه از همشون هم آفر داشتم ولی رفتم 1000 دستان چون دوست داشتم دیگه، کافه بازار رو دوست داشتم. به عنوان اچ آر هم باز من رفتم 1000 دستان، یعنی من به عنوان اچ آر رفتم 1000 دستان. ولی تقریبا 2-3 ماه که کار کردیم اصلا یه اتفاقاتی افتاد. نیما نامداری مدیر عامل جوانه شد، الان کارناس، قبلا جوانه بود. بعد آریان افشار، اسمشون اینجا میبریم یادی کنیم ازشون، آریان افشار شد مدیر سرمایه گذاری. آریان به من اومد گفتش که تو فایننس خوندی، مثلا حالا مستعدم هستی، نرفا بیا کارشناسی سرمایه گذاری ما رو بکن. از اینجا اصلا شروع کار چیزی که الان هستم شکل گرفت راستش بخوای. من از اولای سال 400 اوایل سال 1400 شدم کارشناس سرمایه گذاری توی جوانه که وی سی بودیم اونجا، کار سرمایه گذاری خطرپذیر می‌کردیم. تقریبا 6 ماه بعد پروژه لاین دیوار رو ما استارت زدیم، یعنی بیزنس دیولپمنت برای دیوار، سرمایه گذاری در راستای توسعه زنجیره ارزش دیوار، که من باز اونجا شرکت دنبال جذب استخدام نیرو رفت ولی اونی که می‌خواستن نشد. به من دوباره پیشنهاد دادن تو این لاین هم بیا بگیر، یعنی یه پروموت اینجا اتفاق افتاد و من شدم بیزنس دیولپمنت منیجر جوانه برای دیوار. یه همچین شرایط تقریبا 1 سالی هم اونجوری گذشت تا اینکه خب یه سری اتفاقاتی افتاد. اتفاقات سال 401 افتاد، بلد از 1000 دستان خارج شد، جوانه کاراش کوچیک‌تر شد، خیلی تمرکز رفت روی دیوار که منم جدی‌تر شدم روی دیوار بعد از اون. و بعدش هم دوباره تغییراتی توی جوانه اتفاق افتاد که سال 401 نیما رفت کارنامه، نیما نامداری، آریان مدیر عامل جوانه شد. تقریبا میشه گفتش که اواخر پاییز 401 آریان از جوانه رفت، من مدیر عامل جوانه شدم، همزمان اینویشن منیجر دیوارم شدم، چون اصلا دیوار سازوکارش خیلی عوض شد، مثلا مدلش خیلی تغییر کرد. ما همه بچه‌های شرکت‌های دیگه تقریبا متمرکز شدن رو دیوار تا حد خیلی زیادیشون، از ستون خیلی اومدن، از کافه بازار خیلی اومدن، ما هم از جوانه اومدیم توی دیوار با حفظ سمت مدیر عامل. و دیگه مدتی هم اونجا بودم تا خرداد 403 همچنان داشتم این کارا رو می‌کردم که ما خب توی دیوار پروژه کنار دیوار رو من بخشی ازش بودم، الان خیلی میشناسنش و کار میکنم باهاش. و اینکه چه جوری شد حالا به کرفس جوین شدم، خب باز از طریق ارتباطات. این حالا این پوزیشن‌ها خیلی اپلای و اینا هم نیستی که یه سری دوستانی معرفی کردن، لطف داشتن. از آذر 402 بود صحبت‌های ما شروع شد، چند جلسه با هیئت مدیره، با کوفاندرها آماده کردن سری برنامه‌های رشد و توسعه‌ای
که دیگه اواخر سال با هم به توافق رسیدیم که همکاری می‌خوایم بکنیم. یه چند ماهی هم طول کشید که این کارا رو سمت دیوار تحویل بدیم چون مسئولیت‌ها اونجا هم زیاد. و دیگه از میشه گفتش اواخر بهار اوایل تابستون سال گذشته من به صورت جدی روی کرفس فعالیت دارم میکنم. خیلی خوب گفتی، مفصل و درست. خب به ما یه کرفس هم کوچیک توضیح بده چیست؟ کرفس که یه اپلیکیشن رژیم و در واقع لاغریه. من یه ذره عقب‌ترش هم بیام. تیر امسال 4 تیر امسال 10مین سال لانچش بود، یعنی 10 سالش شد کرفس. واقعا شرکت با سابقه‌ای و محصول با سابقه‌ایه. اصلا داستان شکلیشو من از زبون حمید رفیعیان بگم. سوال بعدی این بود دیگه، ولی بگو. من خب چون خودم برام جذاب بود که اصلا چی شده که همچین چیزی شکل گرفته. حمید رفیعیان که کوفاندر اصلی کرفسه، خواهرش تو آمریکا درس میخونده اون موقع، الان هم استاده تو آمریکا. بعد میگه یه بار اومد ایران، دید من خیلی اضافه وزن پیدا کردم، گفت بهم یه متدی داد که شما میتونی با کالری شماری لاغر کنی بدون اینکه خیلی درگیر رژیم خیلی خاصی بشی یا مثلا اون برنامه‌های غذایی تو بخوای تغییر بدی. گفت من تست کردم به جواب گرفتم. گفت توی بازی زمانی مثلا حالا اشتباه اگر نگم 6 ماهه اینطورا 10-15 کیلو میگفت وزن کم کردم. میگفت این تو ذهنش جرقه میزنه که خب چرا اینو تبدیل به محصول نکنیم، چون قبلش هم حمید و کوفاندرای دیگه‌مون یه شرکت بازی سازی بوده، گیم استودیو بوده، نگار داشتن این کارو می‌کردن. خب سویچ کنیم به این سمت که دیگه تمرکز رو میذارن روی این کار. و حمید چندی شریفه؟ حمید فکر میکنم اگر اشتباه نگم ورودی 80 باید باشه. هوافضاه، امیدوارم اشتباه نگم. خب همین حدودش. خب آره فکر کنم ورودی 80 باید باشه که دیگه اینو استارت میزنن. خب از اولش هم قرار بوده کرفس قرار بوده و هست هنوزم کالری شمار باشه، یعنی متد رژیم لاغری که داره میده مبتنی بر کالری شماریه. ولی خب ما الان رژیم هم میدیم، ورزش هم توصیه میکنیم، اینا محصولات دیگه ما هم که مرج شدن در کرفس. یعنی 5 تا محصولی توسعه داده شده که الان 2 تاش زنده مونده به صورت میرسیم به آره. هم داستانو داشتیم میومدیم می‌خواستم روند داستان رو پیگیری کنم. ولی آره اینجوری میشه که میان به این علت میشه که تریگر میشه تو ذهن حمید که بیایم این کارو بکنیم، میرن به این سمت. اولم یه اندروید فقط میزنن، یعنی نه بک‌اندی نه چیزی، یعنی فقط یه اپی بوده که دیتا هم جای ذخیره نمیشه، دیتا کاربر. بعد دیگه بک‌اندشو میزنن، بعد یه فاند میگیرن، فاندر رو میرن آی او اس میزنن و تو اون مقطع خب خیلی اپ آی او اس هم کم بوده. مثلا اینکه این آی او اس من حالا داده هاشو ندیدم راستش بخوام، ولی داشتیم صحبت می‌کردیم این آی او اس درآمد یوهی 2-3 برابر میکنه و اینجا میشه که خب دیگه کرفس خیلی جون میگیره دیگه، یعنی یه پول خوبی میاد، درآمد خوبی ایجاد میشه، فلوی کش فلوی خوبی دیگه جنریت میشه و این شروع توسعه برنامه‌های بعدی کرفس. اما داستان شکلی از لاغر شدن خود حمید بوده مثلا. فهمیدم. خیلی خوب. این داستانه خیلی پازلش کامل نشد. میخواین روی این الان وقت بذاریم؟ ما اصلا بگو 2 راند جذب سرمایه کرده کرفس؟ نه بیشتره. 4 راند جذب سرمایه داشته. 4 راند که یک بارش در واقع رینوست یکی از سرمایه گذارمون بوده، یعنی 3 تا سرمایه گذار ما داریم سهام. خب بگو. توی پورتفوی ما اسمارت آپ بود، آگاه، کارگزاری آگاه و ارنیکا. اولیش اسمارت آپ میاد؟ اولیش اسمارت آپه که پول اسمارت آپ هم خرج توسعه اپ آی او اس میشه. آره. چند تومنه میدونی؟ عدده رو بذار نگیم چون عدده رو نمیشه گفت اینجا، ولی چند درصده؟ فکر کنم تو اون مقطع مثلا 10-15% بوده. آره. بقیه‌اش فاندرا. اصلا ما همین الانم بالا فکر کنم بالای 50% کپ تیبلمون فاندران، یعنی کپ تیبل تمیزی داره کرفس، از این لحاظ واقعا جذابش میکنه و خب راند سرمایه‌گذاریش هم زیاد نبوده، اینجوری نبوده که خیلی هم آره خیلی جذب سرمایه. راند سوم کی؟ ببین یه بار اسمارت آپ بوده، 2 بار پشت سر هم آگاه بوده و دفعه آخر ارنیکا بوده که یه درصد نسبتا کمی هم داره، زیر 10%.
فهمیدم. ارنیکایی که همسا داره، بله، فلایتیو داره، اکس کوینو رو داره، اکس کوین داره. اینا الان جدید بوده این سرمایه گذاری، یعنی بعد از 401 بوده 401 همون موقع که دقیقاً دیگه... آره تو همون مقطع زمانی که اتفاقات بعدش اصلا دیل سرمایه گذاری هم تغییراتی توش اتفاق افتاد، یعنی کلا تغییر اتفاق افتاد تو اکوسیستم دیگه بعد از پاییز 401. حالا هم حواشی ارنیکا زیاده، من خیلی در جهت نیستم، ولی اون موقع برای شما اتفاق خوبی بود. ببین قصه این بوده که من اینا رو دارم از در واقع زبان بچه‌ها میگم دیگه، به نمایندگی از اونها میگم. قصه این بوده که توی مقطعی نیاز مالی شرکت برای تداوم فعالیت، مثلا تو اون مقطع که اینترنت قطع میشه، شرایط سخت میشه، خب خیلی زیاد میشه و این کش فلویی که از اونجا ریز میشه، یعنی فاندی که ریز میشه، خب خرج شرکت اصلا خرج توسعه لزوما نشده، قبلی‌ها خرج توسعه شدن ولی این یکی لزوما آره، یعنی بدهی‌های شرکت رو بتونه پوشش بده. که البته میگم خود دیل هم دوچار یه سری اختلالات و یه سری تغییراتی میشه که اون کامل اون پوله نمیاد، یعنی دیل عوض میشه. ولی اصلا 401 چهره کرفس عوض میشه، یعنی با وجود اینکه این فاند میاد ولی خب اصلا استراتژی تغییر میکنه. از همون 401 این همه شرکت‌ها این اتفاق افتاد. من خودم توی اون مقطع توی دیوار بودیم دیگه، هزار دستان بود. فضای بسیار بدی بود، یعنی اصلا هیچکی نمیدونست که قراره که هفته بعد چه اتفاقی بیفته. تعدیل‌های سنگین توی مخصوصا مارکتینگ اتفاق افتاد که کرفس هم از این شرایط مستثنا نبوده. تعدیل اتفاق میفته توی تیم مارکتینگ، بعد یه سری بچه‌ها اصلا میرن تو فاز پی از یو گوتور، مثل این که حالا اگر اشتباه نکنم، یعنی آقا مثلا اگه کار بود بهتون بیایم با هم دیل بکنیم، خیلی کارا کم میشه. حتی منم اومدم واقعا فضای مارکتینگ ما به شدت نشست کرده بود، یعنی ما مارکتینگ رو به صورت جدی از تابستون پارسال دوباره استارت زدیم. 402 دیگه خیلی تمرکز شرکت میره روی کاست کاتینگ و مدیریت کردن بدهی‌های گذشته و حالا دوام آوردن بیشتر شرکت. منم که اومدم این روند رو واقعا ادامه دادم، یعنی هنوز به نظر من کشش داشت، یه نابهینگی‌هایی توی شرایط هزینه کردمون بود که خب اون کاسکاتینگ الان شده بازوی رشد ما دیگه، یعنی الان ما از اون داریم بهره میبریم، یه سیوینگی داریم، یه شرایطی داریم که میتونیم الان خرج توسعه بکنیم و خب خیلی هم جدی داریم به این سمت میریم. خب چی شد که مدیر عامل، یعنی فاندرها مدیر عامل استخدام کردن؟ چرا اصلا غیر فاندر اومد مدیر عامل؟ آره خیلی این موضوع مهمه، یعنی کم پیش میاد همچین اتفاقی. البته توی بیزنس‌های بالغ طبیعیه، یعنی یه خط فکری جدید، یه سازوکار جدید، ولی خب عوامل مختلفی دست هم داده که این شده. ببین 402 سال 402 حمید رفیعیان اپلای کرده، فکر کنم 401 402 اپلای کرده، ام بی ای داره میخونه، فکر کنم تموم هم شد، البته فرانسه، دانشگاه ادک. خب حمید میره، حمید ملک که اون یکی کوفاندرمونه میشه مدیر عامل بعد از حمید رفیعیان. سال 403 هم دوباره 400 آره فکر کنم 403 بود دیگه رفتش حمید ملک. حمید ملک هم برای ادامه تحصیل خودش یا خانومش فکر میکنم میرن آلمان. این پارسال حمید ملک هم اینجوری میشه که از ایران میره. مدیر عامل ثبتی هم تا همین چند وقت پیش یکی دیگه از بچه‌ها بود که کوفاندرمون نبود، مدیر مالی شرکت بود که مدیر عامل ثبتی شده بود که خب کارها پیش بره. الان هم البته نایب رئیس هیئت مدیرمون صاحب امضا هست. و دیگه حمید ملک که میخواست بره، واقعا نیازه به این بودش که یه مدیر عاملی بیاد بشینه، یه مدیر عاملی که تجربه هم داشته باشه. حالا خب تو فاندرها نبود دیگه، الان بقیه بچه‌ها هم نبودن اون فاندرهایی که این تجربه رو داشته باشن. ما الان 5-6 نفر از بچه‌هایی که فعالیت دارن با ما میکنن ایران نیستن، یعنی از بچه‌های قدیمی شرکت. به هر صورت گزینه هم داخل شرکت نبود و یه نفری هم به هر صورت تو ایران باید میموند که این کارا رو بکنه. یعنی من حالا نمیگم خیلی هم آدم کوالیفایدی هم برای این کار لزوما، اما هم تجربه توسعه‌ای که سمت جوانه و دیوار داشتیم، اون نتورکی که ایجاد شده بود، اون تجربه پارتنرشیپ ها و توسعه کسب و کاری که از اون دید بود و خب تا حدی هم اون کورپوریت گاورننسی که توی جوانه تجربه کرده بودم و شرایط کرفس انگار با هم مچ شد که شناختی هم که دوستای مشترک زیاد داشتیم، یه اعتمادی هم این وسط ایجاد شده بود که باعث شد هم برای خودم واقعا جذاب باشه بخشی از این پروژه بودن و هم کرفس اعتماد کنه و این میدون رو بده دیگه.
الان 1.5 سال که شما پس الان 1 سال و 3 ماهه. 1 سال و 3 ماه. آره 1 سال و 3 ماهه. خب یک مدیر عاملی فرض اینه که کشتی داشته میرفته، خداها پیاده شدن، شما اومدی گفتی خب از بعد من میرم. مثلا چه شکلیه؟ تو باید از قبلی‌ها بگیری مقصد رو، باید ازشون بگیری، بعد بگی حالا با شیوه من از این بعد میریم، یا مقصدم عوض میکنی، شیوه مدیریت و راهنمایی مسیری که میخوای طی کنی عوض میشه، بعد سرنشینان این کشتی الان چگونه باید به این ناخدای جدید اعتماد کنن اصلا؟ راجع به این مسیره و این مقصده میشه گفت مقصده تغییری نکرد. راستش چشم اندازمون دچار تغییرات اساسی نشد، چون مدت‌ها داشتیم با هم صحبت میکردیم، یعنی با فاوندرمان قبل از اینکه اصلا این مسئولیت رو قبول بکنم برنامه‌هامون رو الاین کردیم. یعنی ما نمیخواستیم، چون خیلی شرایط شرکت شرایط متفاوت، یعنی اگه تعریف کنم متوجه میشی که من اون موقع که اومدم گرفتم مثلا شرایطی که داشتیم کار میکردیم متفاوت بود با چیزی که امروز هستیم. شرایط توسعه نداشت راستشو بخوای تو اون مقطع، برای مینتیننس بود و تداوم فعالیتش و خیلی هم خوب اتفاقا چیده شده بود برای این کار. ولی خب ما برنامه توسعه ریختیم، یعنی چشم انداز همون بود، همونی که قرار بود باشه، ولی خب اکشن پلن تغییر کرد. چیکار می‌خوایم بکنیم؟ برنامه چیه؟ اصلا ما 2 تا اپلیکیشن داریم دیگه تو شرکت، یه دونه کرفس، یه دونه لونا. حالا بیشتر آدما کرفس رو میشناسن، لونا رو نمیدونن اصلا برای ما خیلی‌ها. لونا ترکر قاعدگی بانوانه، یعنی تو حوزه سلامت زنان فعالیت میکنه. نزدیک به 2 میلیون هم ما یوزر داریم اونجا، یعنی چیز بسیار جذابیه. اکتیو یوزراش از کرفس بیشترن ماهانه، خیلی فعالیت جذابه. ما روی اون داشتیم فکر می‌کردیم، روی کرفس برنامه داشتیم آماده می‌کردیم. نهایتاً اون برنامه با تیم کوفاندرها الاین شد، یعنی برنامه 3 ساله‌ای که چیده بودیم خب توافق رسیدیم. اینکه حالا چجوری این پیاده میشه، اون دیگه تاکتیک‌ها و تکنیکایی بودش که بعد توی روند کار ادامه پیدا می‌کرد. ولی بخوام مثلا بگم چی بود اون شرایطی که گرفتیم، ما تو اون مقطع شرکتمون تقریبا زیر 20 نفر بود، هیچ کس حضوری نمی اومد شرکت به جز 3 تا نیروی مالیمون، یعنی مدیر مالیمون با 2 تا نیروی مالیمون. خیلی کم اصلا حضور تو شرکت بود و این خودش خیلی آسیب زننده بود، مثلا اهمیت تعامل رو خیلی آورده بود پایین. شرکتمون توی فضای واقعا مینتیننس بود. فنی ما نداشتیم، ما تیم فنی نداشتیم، دیوآپسمون بک‌اندمون بیرون بود، به یکی سپرده شده بود که من حداقل به نظرم تجربه خوبی نبود. الان خیلی شرایط بهتری داریم. یعنی وقتی اون برنامه رو گرفتیم خب گفتیم حالا می‌خوایم توسعه بدیم، چی داریم؟ من تیم فنی ندارم بخوام توسعه بدم، تیم پروداکت نداشتم، یعنی من پروداکت نداشتم، تیم پروداکت نبود، یه مارکتینگ بود واقعا و مالی. تغییرات اساسی ایجاد شد، تغییراتی که مثلا وقتی همین الانم بهش فکر میکنم به نظرم جسارت و اعتماد هم شرکت بود هم خود من بودش که تونستیم این کار رو بکنیم، چون خیلی نرمال نبود. مثلا این مدلی بود که ما مدیر مارکتینگمون در واقع پروداکت رو نگه می‌داشت ولی پروداکت منیجر بود قبلا. منتها چون مارکتینگ تو اون مقطع یعنی فروش مهمتر شده بود، اومده بود روی مارکتینگ متمرکز شده. مدیر مالیمون توی تیم مارکتینگ بود قبلا که بعد مثلا چند سالی بود به عنوان مدیر مالی داشت فعالیت می‌کرد. خیلی هم از نظر فایننسی آدم توانمند و قویه، ولی خب حسابداری اصلا بچه‌ها حسابدارمون داشتن انجام می‌دادن. یه تصمیمی گرفتیم، گفتیم مدیر مارکتینگمون بیاد رو پروداکت متمرکز شه، ما تیم پروداکتمون رو بچینیم، یعنی همون تجربه قبلیه. تیم فنی رو بیاریم درونی کنیم، از اون پیمانکارمون بگیریم. مدیر مالیمون که تجربه مارکتینگ داشت اصلا توی تیم مارکتینگ کرفس بیاد مدیریت تیم مارکتینگ رو بگیره، چون یه ویژگی خیلی جذابی کسرا مدیر مارکتینگ ما داره، به شدت تفویض اختیار بلده. یعنی از اون چیزایی که کم پیش میاد، واقعا من خیلی کم دیدم توی دوستان و همکاران قبلی خودم، و میدون میده. و مدیریت یه بخش بزرگیش هم همینه، یعنی تو بتونی پلن کنی اجرا کنن دیگه. این کارا خیلی بلد و مرزش رو با اوور دلیگیشن بلد باشه. دقیقاً آره، یعنی دیگه بیش از حدم رها نباید بشه قطعاً. یعنی همون دانشه رو داشت، هم مدیریت کردن رو بردود، هم ما واقعا نیاز به این داشتیم که اعتماد از اینجا میاد که من آدمایی که تفویض بلدن داشتم ولی بعدم فهمیدم این خیلی دیگه بیش تفویضی داشته اصلا. ببین اون فری رایدینگ آرمان به نظر من، ببین مثلا حالا بحث تو بحثم میشه ولی به نظر من اون آدمه از یه جایی بعد دیگه فری رایدر شده.
تفویض نکرده، کار نخواسته بکنه. ما اینو تجربه کردیم و خدافظی هم کردیم. یعنی ما هم به اون نقطه رسیدیم مجبور شدیم قطع همکاری کنیم. یعنی به نظر من اصلا مدیریت همینه. یعنی شما باید بتونی برنامه‌ریزی بکنی و برنامه‌ریزی رو بشکنی برای انجام دادن به اون افرادی که بازوهایی که قراره اجرا بکنن تو هر سطحی. این خیلی مهمه. یه سری آدما نمی‌کنن این کارو، یا میکرو منیج میکنن یا اصلا نمیفرستن پایین‌تر. یعنی یه سری آدم این پایین نشستن کار میکنن. خب این ویژگی تو کسرا بود و به نظر من تو این 6-7 ماهی هم که جدی این تجربه رو داریم باهاش، چون از زمستون پارسال این اتفاق افتاد، خیلی خوب پیش رفته. از اون ور ساید پروداکتمون هم جون گرفته. اون چون ما یه سری دوراهی بودم راستش. من باید مدیر پروداکت می‌داشتم. یعنی من مدیر پروداکت می‌خواستم و نداشتم. خب سهیل که مدیر مارکتینگمون قبلا مثلا پروداکت منیجر بود در کرفس، خب من میتونستم اینو اینجا انتقال بدم. حالا مدیر مارکتینگ میخوام جذب کرد. این پوزیشن خالی، این اسپات خالیه دیگه. جذب مدیر مارکتینگ از بیرون خیلی پرهزینه در میاد، نه فقط مالیش، اینکه بیاد آنبورد بشه. ما سریع نیاز داشتیم که یکی بیزنس رو بشناسه، تجربه قبلی رو بشناسه، چون داریم راجع به 10 سال تجربه کرفس حرف می‌زنیم. همه چنل های مختلف تجربه شده در کرفس، داکیومنت شده، تجربه شده. یکی باید باشه که واقعا مشرف باشه. اگر می‌خواستیم از بیرون بیاریم و زمان بدیم، به زمانبندی ما نمیخورد. این تصمیم ما حالا ما بود، لزوما نمیگم بهترین تصمیم بود. هم به جیبمون نگاه کردیم، هم به وقتمون نگاه کردیم. و خب انگار یه شیفتی اینجوری اتفاق افتاد که مدیر مارکتینگ رفت رو پروداکت، چون تجربه اصلیش اصلا پروداکت بود، به واسطه نیاز شرکت داشت کار مارکتینگ رو هندل میکرد. مدیر مالیمون رفت روی در واقع تیم مارکتینگ. مالی ما خالی شد. حالا ما این برنامه ها میگم دچار اختلال میشه، هیچ وقت روی کاغذ همه چی خوبه ولی تو اجرا جذابیتش جور دیگه ایه. ما 2 تا نیروی مالی قوی داشتیم که همزمان با این جابجایی رفتن از شرکت. بعد حالا ما تو این مقطع مدیر مالیمون رفته، یعنی نیاز نمیدیدیم اون مقطع خیلی به اینکه یه مدیر مالی تا سال بعد حسابرسی و اینها مثلا انقدر سنگین هزینه کنیم. نیروهامون هم جدید شدن، حالا این چالش هم داریم. یعنی همیشه در حال این حل کردن این چالش بود. یه پای بچه‌ها اینور بود، همیشه یه پای بچه‌ها اینور بود. یعنی این مدل شده بود که کسرا نصف وقتش تو مارکتینگ بود، نصفش تو مالی بود. دور سهیل هم تا حد زیادی داشت اینجوری کمک می‌کرد و این خودش دوباره پروسه توسعه ما رو عقب مینداخت. از اون ور بعد تیم فنی رو میآوردیم داخل. یعنی اصلا داستانی بود و شروع کردیم جذب استخدام. من توی این 1 سال اخیر تو همه پوزیشن‌های مختلف 19 تا استخدام داشتم. یعنی الان ما 28 نفریم، 19 تا جدید استخدام کردیم. یه سری هم جابجا شدن، یعنی جایگزینی اتفاق افتاد. و خب تا فروردین هم من اچ آر نداشتم. یعنی خودم مجبور بودم با کمک بچه‌ها اینو هندل بکنیم که این جذب رو انجام بدیم. روزهای پرفشاری بود واقعا. یعنی خیلی وقت ما صرف کاست کاتینگ و تیم سازی رفت، ولی همش منشأ خیر شد دیگه. یعنی به نظر من اتفاق اون فشاره در مجموع خوب بود. ما تو این هند جابجایی داشتیم، اساس کشی داشتیم. این دردسرای این کوچولو به چشم نمیاد ولی خیلی تاثیرگذاره. تیم سازی مجدد داشتیم. به نظر من شاید سخت‌ترین پروژه‌مون داخلی کردن تیم فنیمون بود. اینا اومدن ریفکتور کردن کلا کدای ما رو. خودش پروژه سنگینه. آره خیلی پروژه بزرگی شد، چون که ما هر کاری می‌خواستیم بکنیم، یعنی هر جایی رو ما میومدیم دست بزنیم که تغییر ایجاد بکنیم. فکر کن توی اندروید میایم دست میزنیم، مثلا یه چیزی رو توی کلاینت تغییر بدیم، بک اند جا ارور میگیریم. اصلا یه چیز عجیب غریبی شده بود، به هم ریخته شده بود، چون رو هم هی توسعه داده شده بود تو این چند سال. بک اندمون یه ذره، کدامون یه ذره مثلا نیاز به مهندسی مجدد و نوشتن مجدد داشت و این هم باز دوباره به نظر من در مجموع اینکه ما ذره عقب انداخت لازم بود، چون تیم فنی هم جدید شده بود، باید با دستخط خودشون انگار اینو بالا می آوردن که بتونن روش کار بکنن. ولی الان توی نقطه خیلی خوبی هستیم از نظر ساختار تیمی و همه چی روی روال داره میره جلو، برنامه هامون هم داره میره جلو. منتها یه چیزایی وجود داره که دیگه در اختیار ما نیست دیگه، شرایط محیطیه که اونا خب آسیب زننده است. مثلا من تا اینداشو مرور کنم، چون نکات خوبی گفتی ولی فکر کنم نخ تسبیح نداشت، یا حداقل من اینطوری فهمیدم. شاید
مرورش کنیم، شاید اتفاق جاییشو به نظرت خالی بود تکمیلش بکن. من فکر می‌کنم که اینطور ازت شنیدم سال 403 که اضافه شدی با یک اصطلاحاً اسب زین شده طرف نبودی دیگه، در یک شرایط کسب و کار در حالتی بوده که مؤسسین کسب و کار در حال مهاجرتن، احتمالاً اولویت‌های جدی‌تری براشون در زندگیشون پیش اومده، باید برن به دنبال یک مدیر عاملن، چندین جلسه با تو گذاشتن و تقریباً فهمیدن که احتمالاً دی ان ای های مشترک دارین، میتونه مسیر اونها رو شما ادامه بدی. شما اومدی وضعیت رو بررسی کردی و احتمالاً باشون سعی کردی به قول خود الاین کنی اون ویژن رو، روی این کار سوار شدی و خلاصه رفتی برای آنبوردینگ، آشنا شدن با بچه‌ها، ارتباط گرفتن و اینها. بعد شناساییت از وضعیت این بود که تیم فنی نداشتنش برات مسئله آفرینه، باید تیم فنی بگیری. یک بازی خلاصه اینه که تیم فنی آوتسورس باید این هاوس بشود و در این انتقاله میتونیم وارد شیم. کلی احتمالاً نکات داری. تیم در واقع مارکتینگت مدیر داشته، ولی برای تیم پروداکت چون مدیر لازم داشته اینو عوض کردی به اون طرف، چون دارای احتمالاً لیاقت‌ها و شایستگی‌هایی است که از جنس لیدرشیپه و این مستقل از حوزه تخصصه میتونه یه جای دیگه هم احتمالاً برات این کمک رو بکنه. با حفظ سمت مارکتینگ رو هم تردی نگه داشته تا اتفاق بیفته. آره تا تو برای مارکتینگ از گفتی از مالی آوردی. از مالی یه روتیشن اون طرف یک نفر احتمالاً اونم لیدرشپ میفهمیده که حالا دیگه گفتی این ورو درست کردی بیمارم درست کن، با حفظ سمت دوباره کم یه پاشون برای یه پاشون برای دو نفر این شکلی داری. حالا باز مالی خالیه که هنوز براش پیدا نکردی تا الان که درگیر کارهایی بودی. همچنان هم البته فکر کنم خب مسئله مالی مسئله اصلی تو نیست، مسئله مارکتینگ و پروداکت اصل مسئله‌ته. مثلا بیزینس مثلا هفته پیش با تلاین صحبت می‌کردیم، خب اون مثلا اصل بازیش مالی اصلا مدیر همه چی میتونه نداشته باشه، مدیر اپریشن از اون کور اکتیویتی اونجا. آره و مسئله تو هم خیلی هم روتینه، فکر کنم مدت ماهانه پرداختی داری و ما خیلی مالیمون سر راسته، اصلا محفظه حساب نداری تو. میخوام بگم قراردادمون کمه. آره منطقیه، بس خیلی مالی سنگین هزینه نکنی، یک حسابداری روتین و استاندارد لازم داشتی. برای همین خیلی اولویت هم نبوده که بخوای تیم مالی این هاوس قدرتمند متمرکزی داشته باشی، حتی قابل برون سپاری هم برات بوده احتمالا. این مرورم درست بود؟ چیزی جاشو می‌خوام اضافه کنم؟ برای اینکه بی‌انصاف نباشم، کرفس توی شرایط وقتی تحویل من شد از نظر مالی واقعا تو شرایط استیبلی بود. از نظر ساختاری واقعا اسبزین شدن نبود، چون که برای کار و ساز و کار دیگری اصلا چیده شده بود این چیدمان. یعنی همینی که من این آدما رو شیفت دادم اینور، اینا قبلا سر جاشون بودن، شیفت داده شده بودن اونور که نگه دارن. یعنی مثلا اونی که الان مدیر پروداکت قبلا هم مدیر پروداکت بود، برای نگهداری ساز و کار فعلی مینتین کردن میاد مارکتینگ هم میگیره، پروداکت هم نگه داشت میداشت. ولی از نظر مالی واقعا استیبل بودیم، یعنی اینجوری نبود که بگم شرایط نامطلوبیه، میشد کار کرد. اما برای توسعه نه، فقط برای اینکه نگهش داریم. اونم تا خیلی مداوم نه، مثلا شاید اگر به فکر نمیافتادیم همون هم نمیشد نگه داشت. واسه همین من خیلی تمرکز روی کاست کاتینگ گذاشتم. اصلا همه این تصمیمات به خاطر این بود که من می‌خواستم هزینه ها مدیریت بشه. وگرنه اگر پول داشته باشه آدم، یعنی خرج بتونه بکنه، یعنی منطق داشته باشه خرج کردن، خب میتونی بری خیلی تصمیمات متفاوتی بگیری، سناریوهای متفاوتی دستت باشه. اما در مجموع آره، یعنی این جمع‌بندی که کردی درست بود، همچین روندی رو طی کردیم. خب میتونی چیزام بگی به عنوان کارنامه مدیریت خودت وضعیت تعداد کاربر و فعالیت کاربرا برای تو؟ فکر کنم اینا موضوعیت داره. بله. قبل و بعد حضورت چه شد؟ آره من ضریبی میگم دیگه، ولی عددی نخوام بگم. ما زمانی که من اومدم بازم شرایطمون میگم بد نبود، یعنی واقعا داشت کار میکرد، ولی خیلی جدی ما مثلا، حالا بذار از یه ذره کیفی هم تعریف بکنم به اصطلاح کمیش نکنم. ما توی مرداد پارسال داشتیم واقعا چالش میکردیم که آقا پول خرج بکنیم نکنیم، چیکار بکنیم، خرج مارکتینگ بکنیم، محصولمون کشش داره.
یه تصمیمی اومدیم گرفتیم که این منشأ رشد شد. گفتیم یه عدد بالای 100 میلیون تومانی رو ما اینو بذاریم. واقعا ما تو این اوردرا داشتیم فکر می‌کردیم، الان خب عدد خیلی بزرگتر شد. بدیم به یه اینفلوئنسری که فکر می‌کنیم تو حوزه لایف استایل میتونه موثر باشه، به کرفس هم میخوره. این پول یا برمیگرده یا میسوزه. و ما الان انقدر می‌خوایم هزینه کنیم. عددم بذار بگم 120 میلیون تومان، همچین عددی. رفتیم با یه اینفلوئنسری صحبت کردیم، این پول بهش دادیم که این برای ما یه رشته استوری بره. بار اول کرفس نیست که اینفلوئنسر کرده، ولی چند سال پیش بود آخرین بارش. ببین داشتیم ما میکرو اینفلوئنسر یا اینفلوئنسرای خیلی محدودی که مثلا شاید چند نفر بودن با کرفس همکاری داشتن مداوم، ولی اینکه بخوایم اینقدر اگریسیو بریم همچین عددی خرج بکنیم، چون درست میفهمم دیگه تو اصلی ترین چنل بازاریابی حتما اینفلوئنسر مارکتینگ و حالا بعد در کلان سوشال کل. آره اصلا خیلی از رقبای ما دارن تو اینستاگرام کار میکنن، یعنی چنل فروششون. آره اصلا چنل اساسی فروششون. ما هم واقعا یوزری که ما تارگت کردیم توی اینفلوئنسر خیلی فعاله، توی اینستاگرام خیلی فعاله و اینفلوئنسرها هم واقعا روش اینفلوئنس دارن. ما گفتیم بیایم یه ورکینگ کپیتالی در واقع تامین کنیم، این پول رو میدیم، هر چیش برگشت دوباره مثلا خرج همون کار میکنیم. اگر هم بیشتر بود ROIش 1% رو میذاریم برای شرکت، یعنی به عنوان سود شرکت در نظر میگیریم، باقیشو میذاریم 1% رو میذاریم روی این ورکینگ کپیتال. یعنی اگه 120 دادیم 200 برگشت، مثلا 150 رو میذاریم توی این صندوق دوباره خرج کنیم. ما 120 دادیم و خرج کردیم برای اون اینفلوئنسر و نتایج شگفت انگیز بود. یعنی مثلا یهو 3-4 برابرش برگشت تو همون چند روز. بعد خب نکته اینه که کرفس وقتی که مارکتینگ، یعنی اینفلوئنسر مارکتینگ کلا خیلی زود بازده دیگه، یعنی شما نتیجه کارتو سریع میگیری. یعنی اگه داری خرج میکنی تبلیغ میکنی تو همون 2-3 روز اول نتیجه رو میگیری. ما هم تو اون 2-3 روز اول خیلی نتیجه خوبی گرفتیم. تو صنعت شما دیگه همیشه اینطوری نیست، همه اینفلوئنسر هم نیست. آره. اصلا تبلیغاتی که ROIش مثبت باشه که خیلی محدود و کمه. آره جای درستی رفتی، چون یه بخش خوبیش مثلا اون کاربره 6 ماه بعد برمیگرده، تو نمیتونی حساب کنی به خاطر این بود. این کاربره امروز اسم کرفس رو شنید 8 ماه بعد یادش میفته یه کرفسی بود برام ثبت نام کنم، اونو تو این کمپین نمیذاریش که. برای همین اینو به خودی خود حساب، یعنی یه کمپین رو به خودی خود آدم زوم این کنه اکثرا ROI مثبت نیست، بعد آره به این چنل بی‌اعتماد میشن. ولی با این حساب اینفلوئنسر مارکتینگ، تبلیغات کلیکی، اینا بله جزء زود بازده. برای ما هم خیلی اون جواب داد. ببین همه اینفلوئنسرها اینجوری نبودن این اولین اینفلوئنسر از حالا خوش شانسی انتخاب درست، به نظر من انتخاب درست بود، چون مدیر کمپین ما از کوفاندرامونه و از قدیمی، یعنی اصلا خودش کوفاندر شرکته و از ابتدا بوده، اصلا میشناسه، یعنی انگار لحن و تو مشتشه، واقعا تو مشتشه. یعنی انتخاباش همیشه انتخابای درستیه. یه جاهایی هم که انتخابایی میکنیم که شاید ما آرایمون مثبت کلا توی مارکتینگ فعلا خیلی اومده پایین‌تر، یعنی اون روزای اول خب جذاب‌تر اومده پایین‌تر، ولی خب اون نوسانه هم یه جایی که خب ما می‌خوایم این تداوم رو حفظ کنیم، یعنی بازم قانع میشیم حتی با آرای منفی جاهایی، بعضن یه جاهایی تو باید باشی توی مارکت. خلاصه که اون خیلی برای ما تجربه مثبتی بود و این ورکینگ کپیتال رو یهو بزرگ کرد و جسارت به ما داد که این خب این اهرم رشد رو بعد از دوباره چند سالی فعال بکنیم و خب خیلی جدی فعال شد. حالا ما این مربوط به مرداد و شهریور استارت زدیم، خوردیم به مهر و آبان که پارسال یادت باشه دوباره جنگ شد، اینترنت قطع شد و این دوباره تا شاید مثلا پاییز ما رو تخریب کرد، کلا برنامه پاییز ما رو به هم زد، چون نمیدونستیم میتونیم برنامه‌ریزی کنیم یا نه. ما پول به سری چنل ها داده بودیم، تبلیغاتمون رو متوقف کرده بودیم، برنامه ها کمپینامون رو اصلا دچار اختلال کرد، ولی رسید به زمستون دوباره برگشت، چون شب عید هم کلا تب لاغری و اصلا کلا لاغر کردن و استفاده از رژیم بیشتر میشه و اون موقع برگشت. من نفهمیدم چه اتفاقی رو دارید راجع به وعده صادق بود پارسال. مرساد این که یکم بیرونی بود، واقعا تاثیرگذار در اینترنت قطع شد. آره یاد نیست اینترنت دچار اختلال شد، بعد به شدت رو ما که تاثیرگذار بود. چون میدونید شاید تو اون مقطع الان اگر یه اتفاق دیگه بیفته مردم ذهنیت آماده تری شاید داشته باشن، نمیدونم خب، ولی
اون مقطع واقعا تاثیرگذار بود. ببین منطقی هم هست، شما وقتی تو شرایط جنگی هستی خیلی به لایف استایلت فکر نمی‌کنی، اتفاقا به خوردن بیشتر فکر می‌کنی تا نخوردن. خب ما هم داریم مردم رو میگیم بیاید اشتراک ما رو بگیرید که ما بهتون کمک کنیم کمتر مواد غذایی ناسالم یا اضافه رو مصرف کنید، اما تو اون شرایط کسی به این چیزا فکر نمی‌کنه. واقعا تاثیر داشت. یعنی ما توی اواخر شهریور تا آبان به شدت تاثیرگذار بود برای ما، من نمیتونم اینو کتمان بکنم. ولی بعدش درست شد، برگشت. تو همین جنگ اخیر هم ما خیلی آسیب دیدیم، حالا به اینم میرسید، خیلی آسیب دیدیم، فکر همه آسیب دیدن. چون میدونی اصلا فقط یکی بحث دسترسی به اینترنت نیست، بحث اینه که اند یوزر یه سری برنامه‌هایی برای زندگیش داره، دچار اختلال میشه، تغییرات ایجاد میشه و خب اولویتاش عوض میشه. و ما هم به نظر من سرویس لاغر شدن، سرویس مثلا رژیم چیزی نیست که اولین انتخاب همه باشه. یه ذره توی سطوح انتخاب سروایو مود میرن آدم‌ها دیگه تا دیولپینگ مود که شما اصلا دقیقاً از جنس توسعه است. من باید حالم خوب باشه که تا بیام یک لود و زحمتی بردارم خودم رو بهبود بدم. توسعه فردیه دیگه. میفهمم. بله. و حالا قرار بود یه سری آمار و ارقام هم بدم. اصلا آره سوالم همین بود. خواستم بگم ما راجع به تعداد نصب و کاربر فعال و اینا سوال داشتم. من گفتم قبلش اصلا کیفیتش رو بگم که چی شد که این رشد اتفاق افتاد. این معجزه‌ای رخ نداد. یه سری برنامه‌هایی که باید انجام میدادیم و انجام دادیم، ولی ما از سال گذشته تا الان اکتیو یوزرمون چه ماهانه چه روزانه 2 برابر شده. ریتنشن روز اولمون حدود 25-30% بیشتر شده. کاربرا بیشتر توی اپلیکیشن ما میمونن. درآمدمون، فروشمون سال 403 نسبت به 402 70% رشد داشت و توی این 3 ماه ابتدایی سال هم، یعنی تا قبل از اتفاقات جنگ، ما تقریبا 2 برابر شده بودیم نسبت به 403. ولی خب بعدش دوباره 2 ماه، 1 ماه و نیم، 2 ماهی ما رو عقب انداخت مجددا. یعنی ما یه کمپینی داشتیم توی تیر ماه، تولد کرفس بود، 4/4404 یه مثلا تاریخ قشنگی هم و اون عقب افتاد مرداد. یعنی ما تولد کرفس رو 4 مرداد برگزار کردیم کمپینش اصلا که در واقع هم به یوزرامون یه پروموشنی بدیم، هم اون کمپین رو داشته باشیم. و 1 ماه و نیم ما درآمد تقریبا میشه گفت به صورت جدی به نظر من از دست دادیم. اون 2 هفته 3 هفته جنگ که افتضاح، یعنی اصلا خیلی فاجعه بود، ولی بعدش هم خیلی زمان برد تا به اون نقطه برسه. اما درآمد و فروشمون 2 برابر شده بود توی 4 ماه اول، 3 ماه و نیم، 3 ماه اول سال نسبت به دوره مشابه سال قبلش و همین روند هم داشت ادامه دار میشه. دیگه راجع به جذب حالا یه عدد بگو دیگه، یه عدد تعداد یوزرش که میتونیم بگیم. آره ما ماهانه سال قبل هولوش مثلا 50,000 تا 60,000 تا جذب داشتیم اوایل سال. امسال 100,000 تا رو رد کردیم جذب ماهانمون رو. خب تعداد کاربر فعال رو میگم. تعداد کاربر فعال هم ما یه پیکی نزدیک به 1 میلیون هم زدیم ولی دوباره افت کرد. سال قبل هم مثلا تو اوردر 300-400,000 تا بود. 1 میلیون یعنی اکتیو یوزر ماهانه. اکتیو یوزر یعنی سر میزنن یه فعالیتی میکنن. آره حالا اوریجش تو این اوردره که 7-8 تا سشن باز میکنن دیگه. ما تک صفحه ایم آخه، کلا یه صفحه داشبوردی داریم که اونجا وارد میکنن و آره. خب ولی اونامون هم همچین شرایطی داره. میرسیم به اون. این چقدر چند درصدش دارن پرداخت میکنن؟ این کانورژن پایینیه. چون پایین چی باید زیر 5 باشه تا بیاد. آره تو همین اوردره نزدیک 5%. نزدیک 5% با ریتنشنی که گفتی چقدر؟ ریتنشنمون هم تقریبا میشه گفتش که از یوزرهایی که داریم اینجوری بگم تقریبا 15%شون که اکتیو سابسکرایبر هستن دوباره تمدید میکنن هر ماه. یعنی 1% از اکتیو سابسکرایبرمون حدود 15% برای ماه بعد دوباره تمدید میکنن. من مدل درآمدی چون شاید یکی ندونه، تو خدمات پایت که رایگانه احتمالاً سری خدماتی اضافه میشه که باید در ازای اون ماهانه پرداخت کنن به مبلغ حدوداً ما
حق اشتراک فقط میگیریم توی پلن 1 ماه 3 ماه 1 ساله که پایش 240,000 تومانه، ولی خب پلن های بلند مدتمون تخفیف میگیره. آره. و فریمیومیم. آره فریمیوم. پس ما داریم 250 تومن 240 تومن داریم اشتراک ماهانه میگیریم که 5% 1 میلیون نفر دارن اینو میدن و از اونها 15% هر ماه دارن. 1 میلیون نفر نه، 5% اون یوزرهایی که هر ماه جذب میکنیم. 5% اون 100,000 نفره میان یه در کانورت میشن و 15% ادامه میده. آره 15 اینا هی جذب میشن توی یه اکتیو سابسکرایبری جمع میشه یه پولی از اینا دیگه. بعد این افراد دوباره ماه بعد حدود 15%شون تمدید میکنن و خب اینا هم مواردی که هی بهبود داده شده، ولی کلا کاری که کرفس میکنه، یعنی از نظر بیزنس مدلی میگم، انتظار سختی از یوزرش داره دیگه. ساختن عادت کار سختیه، یعنی بعد کاربری که میاد پول میده واقعا کاربر اینگیجیه، یعنی اینکه طرف میاد یه هزینه‌ای میده که بیاد یه کار سختی رو انجام بده، واقعا خب تصمیمشو گرفته. یعنی و تغییر دادن این روحیه کاریه که ما داریم تو کرفس انجام میدیم. یعنی اون یوزری که خودش واقعا نیازه رو داره و ارگانیک میاد این کار انجام میده، این تداومو داره. ما یوزرامون خیلی یوزرای متعهدی داریم میکردن، سال‌هاست هستن، ولی اینکه آدم‌های جدید رو بیای اینگیج بکنی، این کاری که پروداکت ما یو ایکس ما داره انجام میده دیگه، و بهش بگی آقا غذا نخور، یا مثلا فلان غذایی که دوست داری نخور، شیرینی رو نخور، و بعد بیا یه هزینه‌ای هم بده که من بیشتر و بهتر بتونم راهنماییت کنم یا ابزارهای بیشتری بذارم. خب خیلی کار سختی، یعنی واقعا کار پیچیده‌ایه کلاً، یعنی همچین کاری هابیت کلاً کار سختی. ولی اوورال بخوام بگم ما اکثر متریکامون رو 2 برابر کردیم. فهمیدم. لونا رو بگو. لونا یک اپلیکیشن همه کاربراش بانوانن، 2 میلیون نصب داره تقریبا. 2 میلیون آره نصب داره. اون چقدر فعالن؟ اونم تقریبا از کرفس فعاله، یعنی به شدت جذابه. یعنی متریکای لونا، متریکای پروداکتی لونا خیلی جذابه. ما یه بنچمارکی کردیم، هم لونا رو هم کرفس رو، متریکای پروداکتیش رو، ریتنشن روز اول، ریتنشن روز 30، اکتیو یوزر ماهانه، همچین متریکایی که آنالیتیکس هم میده. لونا واقعا جزو تاپ 5 تو دنیا از نظر این متریکا. بعد توی اوردر داریم راجع به 1,700 مثلا یوزر، 2 میلیون یوزر مثلا صحبت میکنیم. عدد قابل توجهیه و ما روی لونا واقعا هیچ کاری تو این 1 سال اخیر نکردیم. یعنی حتی من میگم 2 سال اخیر ما همه تمرکزمون رو گذاشتیم روی کرفس و لونا فقط هست، هیچ توسعه‌ای داده نشده. یعنی شما ورژن برین مثلا استور رو نگاه کنین، ورژنش رو 2 سالی هست تغییر خاصی نشه، مگه اینکه یه سری باگ فیکس هایی باشه مثلا این مدلی بود. و شاخص‌های پروداکتیش از کرفس بهتر نباشه بدتر نیست. یعنی تو همون اوردر کرفسه ما توی مقاطعی مثلا 600-700 هزار تا یوزر اکتیو ماهانه که اصلا خیلی طبیعیه برای لونا این مدلی. یعنی یه هولی بهش بدیم که خیلی احتمالاً رشد خواهد کرد و همشون بانوان نیستن، عمدهشون بانوانن، چون ما یه فیچری داریم روی لونا که همراه میتونی اد کنی، همسر، پارتنر میتونی اد بکنی که اون دوره در واقع پریود خانوما رو ببینه، کاری میخواد بکنه، مثلا همراهی میخواد بکنه، بتونه ترک بکنه. و لونا کورش در واقع پریود ترکینگه، اما سایت بیزینس مدلی که روش سوار شده کلینیکه. ما یه کلینیک داریم که یه سری پزشک داخلش هستن و میتونی بوک بکنی و باشون ارتباط بگیری. خیلی لونا هم محبوبه بین کاربرا و خیلی هم نمیدونن، همونجوری که گفتم مربوط به شرکت ماه. 4-5 تا بیزنس تو این حوزه هستن، محصول هستن تو این حوزه که فعالیت میکنن که ما یکی از همون شناخته شده هاشیم دیگه. توی لونا هم سابسکریپشن ماهانه داره دیگه؟ نه. الان ما کاملا رایگان استفاده از لونا، ولی کلینیکش خب هزینه پزشک دیگه. اونجا کمیسیون میگیرید ما به ازای رزرویشن نوبت حضوری یا نه؟ نه تلفنی و چت. چی میگن؟ تلمدیسین دقیقاً. آره. یه نسخه مینیمالی از تلمدیسین. بعد شما تماس مستقیم رد و بدل میکنی و نه یه دقیقه خریدی؟ چت بیشتر. آره، چون یه چیز حالا مهمی که کاربرای لونا براشون اهمیت داشته و از پزشکا هم ما اینو
ریسرچ کردیم، یه سروی رفته بودیم، خیلی پرایوسی براشون خیلی مهمه دیگه. و حتی بعضا حالا بنا به دلایل فرهنگیه، بنا به دلایل متنوعیه، تلفنی صحبت کردن راجع به کلا مسائلشون هم با پزشک براشون بعضی وقتا سخته. آره. و ترجیح میدن که خیلی انونیموس و رو چت و اینها باشه که خب این قابلیت رو ما داریم، یعنی اینجوری. وگرنه قابلیت تماس تلفنی یا اینا هم هست، اما به خواست کاربر دیگه. ما فعلا اولویتمون رو چت گذاشتیم چون کاربرامون اینو از ما خواستن. بعد این پزشکان احتمالاً متخصص‌تر در حوزه بانوانن اکثرا. هم در واقع تراپیست داریم، هم زنان و بانوان داریم، آره، هم داخلی داریم، یعنی انواع اقسام پزشکا هستن. ولی خب عمدتاً کسی که روی لونا داره فعالیت میکنه احتمالاً پرسش‌های تخصصی تر در حوزه زنان داره. خب چقدر رزرو و بوک و اینا داری؟ اونجا خیلی کمه، یعنی اونجا خب ما خیلی کم مانور داریم. پس درآمد اصلی از کجا میشه اگه اونم؟ لونا تقریبا میشه گفت داره هزینه‌های خودش رو به اون پوشش میده، یعنی خیلی هزینه‌ای هم نداره. یعنی هزینه‌های زیر ساختشه و خیلی مارکتینگ حداقلی داریم روش میکنیم. یه نیروی ما داریم که عمده وقتش رو کرفسه، ولی برای بحث‌های محتوایی و ارتباط با پزشکانمون اونجا فعالیت میکنه و نگهداری سیستم‌های زیر ساختشه که توسط تیم فنی انجام میشه. یعنی در مجموع این مثلا در حدود چند صد میلیون میشه که اون هزینه رو داره خودش پوشش میده دیگه از کارمزدی که مثلا. روی بیزنس مدل این کاری نکردین هنوز؟ مهمترین اتفاقا برنامه‌مون راستش بخواید لونا، یعنی حالا این یه تریبونی شد که ما اینم بگیم. کرفس یه شرکت، یه در واقع محصولیه که به بلوغی رسیده. ما بخش زیادی از کاری که توی کرفس میتونیم بکنیم روی UX بهتر، تجربه بهتر ساختن در محصول و مارکتینگ درسته، یعنی جذب درست و نگهداری درست، چون بخش زیادی از نیازهای این در واقع محصول کاور شده. حالا کارهای دیگه‌ای هم داریم روش می‌کنیم، ما نه که نکنیم، ولی مثلا اگر AI بیاریم داریم UXش رو بهتر می‌کنیم، داریم پرسونالایزش می‌کنیم. چیزی خیلی عجیب غریبی قراره پیوت بکنه مثلا طرف. ولی لونا جاییه که خب خیلی هنوز برنامه توسعه روش قابلیت اجرا داره، چه از بعد بیزینس مدل چه خود محصول ما قابلیت کشش توسعه بیشتر رو داره. برنامه‌های زیادی هم راستش براش داریم، ولی خب تا میام یه حرکتی بزنیم، یه کاری بکنیم، یه اتفاقی هم میفته. یعنی اینجوری نیستش که بگیم خب میشه خیلی اگریسیو هم رفت سمتش، بنا به حالا تصمیمی که هم هیئت مدیره تفویض کرده گفت آقا با این سازوکار انجام بشه، همین که عقلانیت رو برای توسعه بخوایم اضافه بکنیم، کرفس باید بتونه دوام بیاره، بیزینس باید بتونه دوام بیاره که به فکر توسعه باشیم. سعیمون اینه که حالا هوشمندانه رشد ایجاد کنیم، توسعه ایجاد کنیم. به همین علت متوقف میشه یه جاهایی روند توسعهش، اما امسال از در واقع پلن پاییزمون اینه که شروع کنیم لونا رو. لونا هم بدهی زیاد داره، یعنی لونا هم مثل کرفس بدهی محصولی و فنی زیاد داره. اول باید اون مشکلات برطرف بشه، یه پلتفرم قابل توسعه بشه که حالا بیایم روش محصول رو توسعه بدیم، دیزاین‌های جدید بیاریم، بیزنس مدل روش سوار بکنیم. اما در جواب صحبتی که کردی و گفتی که این بیزنس مدل اشتراکی چرا نداره، باید داشته باشه، یعنی درست میگی، ولی ما باید یک چیزی اضافه بکنیم که این قراره تو اشتراک آنلاک بشه دیگه. اونا باید اتفاق بیفته که بهش فکر کنی اصلا چه الان باید بهش فکر کنیم اون سرویس پریمیومه چیز که آره فکراشو کردیم. الان یعنی برنامه‌ها تا حد خوبی رو زمین اومده، می‌خواستیم اجرا کنیم. یه سری مشکلاتی برای، چون ما تیممون کلاً یعنی تیم 30 نفر است و عمده تمرکزمون هم روی کرفسه، ما می‌خواستیم تیم لونا رو ستاپ کنیم. و چون یه سری مسائل و مشکلات و اینها برای کرفس پیش اومد که تمرکز خیلی مهم بود، تیمو اصلا نبردیم سمت اینکه حالا یه ترد جدیدی باز بشه، چون ترد یعنی لونا بری داخلش دیگه نمیتونی بیای بیرون. بله. بری 1-2 سال کاره دیگه، حالا توسعه و بهبود و این دیگه. گفتیم فعلا کرفس رو موضوعشو حل بکنیم. من همین الان قبل از جلسه هم که داشتم میومدم درگیر همین بودیم، یعنی هی جلسه نبودی، هی با وایس داشتیم این موضوع رو میبردیم جلو که بتونیم مشکلات و اون
مسائلی که سمت کرفس هست و یه ثباتی برسونیم که کار یه روز دو روز هم نیست راستش رو بخوام. میفهمم. من تجربه اینجا مرتضی جان اضافه کنم. ببین یادمه تجربه من اینه که اون محصول اسلش پروژه اسلش بیزنس لاین هرچی اون چیزی که در واقع میدونی بری توش کار داره حسابی، به اضافه این که امروز سهم از درآمد جدی نداره، در واقع به واسطه همین دوتا اون یتیم میمونه. تو خانه‌خواه وقت هم نمیذاری، یعنی بعد اراده کنی بری توش، یعنی میدونی بری توش خیلی وقت و انرژی بره، بعد بری داخلش هم اون تو دیگه غرق شدی هستی همچنان. اون چیزی که الان روش هستی مثل کرفس که احتمالاً گاو شیرده تره، در واقع هی هم اولویتش میاد بالاتر، در واقع همیشه تو اولویتات هست، بنابراین هیچ وقت اولویت به اون نمیرسه و چون اولویت به اون نمیرسه دوباره درآمدش کمه، بنابراین باز دلیل میشه که تو نری سراغش. وقتی نمیری سراغش باز یتیم میمونه، باز درآمدش کمه. باز برای اینکه درآمدش کمه تو نمیری سراغش. من میگم این میشه یک لوپی که بعضی اوقات یه سری محصولات یتیم میمونن تا همیشه هم میمونن تا یه موقعی تو ببینی اصلا این بعد اینو اصلا کیل کنم یا همجور فریز بمونه دیگه. حالا سود و هزینه‌اش داره با هم دیگه گر به گر میشه، مثلا نرم سراغش. بعد یه موقعی چشمک میزنه میری توش، احتمالاً با یک آدمی میری توش، میگی یه مدیر پروژه تو رو این درست کن و چون اون آدم خودت نیستی و اون کار میبره درست شه، اون آدمم جواب نمیگیره، میاری بیرون یه هزینه فرق کردی گذاشته کنار. من اینو در مورد چندین محصولم دارم و اتفاقا نکته اینه که از بین یتیم ها اسمشو بذارم، این یتیم هایی که این بغلا ساختی، اونی میمونه که اتفاقا بهش دست نظری خودش رفته جلو. یعنی براتون میشه لونا، برای من یکی از سرویس هامون اینجوریه و اصلا اینجوری هم که احتمالاً تو یه جمله گفتی الان که باید روش وقت بذارم برم توش درستش کنم. میگم بعضی اوقات تجربه من اینه که وقت نذارم بهتره. این وقت گذاشتنه یک انرژی ازت میگیره که تو از اون بیزنس اصلیه که تو رادارات هست داره چشمک میزنه، درآمد داره، تو رو از اون دور میکنه. خب چرا بریم؟ داره کار میکنه، شاید بری یک منافعی از این بر از دست بره. حالا این خیلی باید بیای توی کارت و اینا، ولی میخوام بگم تجربه من اینه که اگر اراده نکنی بری اونو درستش کنی و وقتش نشه اینها نمیری. این همینطور این چرخه این لوپ باعث میشه مثبتی ایجاد میشه، هی تقویت میکنه. همه دلایل برای اینه که همه شواهد تو رو میکشونه مثلا که نرو اصلا کارا نکن، تو همینجا بمان و اینی که درست کن، مگر یا اراده کنی از این لوپ خارج شی یا یک ژنرال به معنای واقعی پیدا کنی که تکثیری از خودت باشه، یک روح فاندری از قبل توش باشه که خلاصه بتونه مثلا تا 90% خودت پرفورم کنه، اونو بذاری بگی اینو برو درست. دقیقاً درسته. من میگم این یکی از این دو راهاست، وگرنه من تو این تجربه خودت خیلی محصولات متنوعی ساختی. آره دیگه تجربهش میگم فکر کنم اگه اراده نکنی خلاصه یه جایی مثل من گیر میمونه، یه سری یتیم داری که. حالا من راجع به کرفس بگم. کرفس 5 تا محصول داشته. آره بگو. یکی خود کرفس، با کرفس شروع میشه که کالری شماره. یه جایی این حس نیازه، خب پولم شرکت خوب در می آورد، ایجاد میشه که خب رژیم و اینها رو رژیم جنریشن هم اضافه کنی، یعنی فقط کالری شمار نباشی، مثل رژیم هم بسازی. اون بعد احتمالاً بعد پلتفرمش کنی با یه سری متخصص رژیم. یه دنیایی است دیگه، اصلا یه دنیای متفاوتی داره. تو کالری شماری شما تا حد خیلی خوبی انعطاف میسپاری به یوزر، ولی رژیم ساختن مثلا رسپی اینا میشه یه اپی به اسم بنتو. بعد از این دوباره یه اپ دیگه، یه محصول دیگه ایجاد میشه به اسم جیم که مستر کلاس آموزش ورزشیه که الان بنتو الان وجود داره. بنتو الان در کرفس مرج شده. بنتو و جیم در کرفس مرج شدن. شما اگه اپ کرفس رو بکنید 2 تا تب پایین داریم، یکیش تب رسپی، یکیش تب ورزشه که این دوتا همون جیم و بنتو بودن. قبلا جدا بودن محصول. آره اصلا دانش بنیان هم شدن، یعنی 2 تا محصول دانش بنیان. بعد من یادم باشه اینو اضافه کنم. آره و ندیدمش. خب بگو. یه محصول دیگه ای هم داشتیم به اسم دنج که اون خاموش شده. دنج تو حوزه سلامت روان و مدیتیشن و اینها بود. و لونا که آخرین محصوله، آخرین طفل این مجموعه است. حالا توی اینا دقیقاً همونه، یعنی اونا بدون خیلی تیم هم بهشون تخصیص داده شده بوده خب، ولی نتونستن اون رشدی که کرفس کرد رو بکنن و خب اومدن بخشی از کرفس شدن. اما لونا هیچ وقت حتی ما به این فکر کنیم کرفس میتونه یه بخشی از لونا باشه، اینقدر متریکا داره جذاب نشون میده. و
خودش کار کرده تا الان. اینی که میگی یه ژنرالی باید داشته باشی، راستش ما خیلی به این فکر میکردیم که لونا دقیقاً یه ژنرال میخواد. خب یعنی لونا با یه پروداکت منیجر رو با یه نمیدونم پروداکت دیزاینر رو مثلا دیولپر بک اند و فرانت و اینا مسئلهش حل نمیشه. لونا بیزینس منیجر میخواد، یه آدم قدرتمند میخواد که یک پروداکت رو بشناسه، دو مارکتینگ رو بشناسه، سه لونا اصلا بازیش بازی لزوما مارکتینگ نی، پی آر، سی اس آر، ما داریم راجع به فرهنگ صحبت می‌کنیم، اینو بشناسه، قانون باشه. خب یعنی باز داره هی محدود و محدودتر میشه و تجربه فاندری داشته باشه. خب این بود که مثلا شما الان من با این 5 تا ویژگیت گفتم چند نفر تو ذهنت میان؟ تقریبا خیلی کم، انگشت شمارن. خب حتی با چند نفرم رفتم وارد صحبت بشم. اولا آدمای بسیار خب های پروفایلی ان، از نظر زمانی زمان ندارن، توی پروژه های دیگه این اینا بیکار که نیستن، مثلا جای دیگه تو باید جذابیتی براشون ایجاد کنی. آدمای گرونی ان و همین شد که اصلا نشد که اون ادامه پیدا بکنه، ولی پیداش کردیم به هر صورت. یه نفری رو پیدا کردیم. آره یه نفر پیدا کردیم، فعلا رونمایی، البته بیرون هم نیست، یعنی ارتباط قدیمی و احتمالاً با همون صحبت‌ها رو داریم شروع می‌کنیم که ببریم چلو. شروع شده صحبتون روی لونا، یعنی اون ژنراله رو به نظرم پیدا کردیم و امیدوارم مثلا سال بعد دوباره با هم گپ میزنیم راجع به لونا بیشتر مثلا صحبت بکنیم تا کرفس. خیلی امید دارم بهش. و اینکه راجع به اینکه میگی این لوپ تقویت میشه، این اصلا واقعا ذاتشه. یعنی ما خودمون بعضن بایکوت میکنیم یه چیزو، بعد میگیم جواب نداد، بعد دوباره هی بیشتر بایکوتش میکنیم. لونا دیگه روی ما رو کم کرد، یعنی انقدر ما هیچ کاری روش نکردیم و هی خروجی خوب داد که دیگه اصلا انگیزه بهمون داده که بیشتر روش وقت بذاریم. الان بیشتر راستش بخوای موضوع اینه که ما گاو شیردهمون درست میگی کرفسه و مطمئنا تا مدت ها هم قرار کرفس خرج لونا رو هم بده. خب به همین علت باید این به یه ثباتی میرسید، یعنی باید یه اتفاقات مثبت اینجا رقم میخورد که حالا بریم سراغ اون یکی. این باید بتونه تامین بکنه. تو اکثر شرکت ها هم همینه، یعنی توی هولدینگ های دیگه هم نگاه میکنی یکی از شرکت ها داره خرج بقیه رو هنوزم بعضن میده، تا حد خوبی پوشش میده. من اینطوری فکر میکنم که یه تیمی با استعدادهای اون فاندرهای روز اول تونسته یه چیزی به اسم کرفس بسازه و در زمان خودش خیلی رشد کرد و یه دفعه دهان به دهان هم تجربه شده، تست شده و همجور معرفی شده و نصب گرفته و این تجربه رو دوست داشتن فاندرها دوباره تکثیر کنن، بتونن بگن خب حالا محصول جانبی این زنجیرش رو کامل کنیم و انقدر هم کار نکرده تو این حوزه هست که میشه کل اپلیکیشن و کل سلامت، ورزش، رژیم، همه این حوزه ها خودش دنیایی هن. نشده و یه لونایی مسد شده. میخوام بگم اسمشو حالا باید بیشتر حمید و دوستانش بگن شاید، ولی از دید تو این اسمش شانسه یا یه کاری اونجا شده، یه چی میگن سیکرت ساس اینجا بوده که اینجاها نیست، ولی خب روح اون فاندره تو این محصولات هم هست. من از بیرون یه هم چیز ببینم اسمشون بذارم شانس، که یه چیزی مثل لونا یهویی بین این همه. آره من چی تو کرفس بود که تو این نیست تو این هست. من میگم یعنی روح فاندر که همش هست، احتمالاً تیم و نگاه یو آی یو ایکس و اینا هم هست. ببین یه چیز به نظر من، حالا اینو ما خیلی بحث کردیم، یه چیزی این وسط وجود داره، دینامیک مارکت. خب یعنی واقعا حالا کشش مارکت، نیاز کاربره، رقابات، همه اینا اون دینامیکی که ایجاد میشه تاثیرگذاره. تایم تو مثلا استارتت اصلا کی اومدی، چه شکلی اومد. ما همین الان هم که داریم با هم صحبت میکنیم، عمده کاربرای ما الان رژیم گرفتن. وقتی تو اشتراکی کرفس رو میگیری میتونی رژیم بگیری، میتونی کالری شمار استفاده کنی. عمدتاً دارن از کالری شمار استفاده میکنن. ببین مسئله اینه که یعنی اون موقعی که این بنتو ایجاد شد مارکت ریسرچ شده بود، خب تو دنیا بنچمارک ها دیده شده بود، ولی خب نسبت به این انعطافی که کاربرا از کالری شمار میگرفتن انعطاف پایین‌تری داشت. خب و داریم راجع به یه کار سخت حرف میزنیم دیگه. خب تو اگر میخوای رژیم بدی، احتمالاً مثلا یه پزشک، یه متخصص تغذیه
کارش اینه که اون رژیم رو به تو بده، یعنی تو میری که از اون رژیم بگیری. ولی وقتی میای توی یه اپلیکیشن اینگیجینگی احتمالاً میخوای خودت بیشتر انعطاف داشته باشی. حالا من دارم خیلی ساده میگم اون مسئله. به همین علت اون خب دینامیک اون مارکت یوزر کشش رو نداشت، جذابیت داشت. همین الان هم بیشتر دارن از کار شما استفاده میکنن. یعنی ما دایتمون رو ببندیم هم خیلی یوزرهای کمی احتمالاً ناراحت میشن. خب راجع به جیم کلا من خیلی تو جوانم که بودم کیسای سرمایه گذاری حوزه ورزش زیاد میومد سمتم. شما چند تا کیس موفق دیدی تو این حوزه؟ اصلا انگار هیچی. خب انگار میگم اصلا این محصول مناسبی برای حداقل محصول مناسبی که بنچمارک داشته باشه تو ایران ما نمیبینیم تو ایران. حتی رزرواسیون اماکن ورزشی هم 10 تیم اومدن نشد و هیچ کی نتیجه نگرفته. خب شهرداری اومده وسط نتیجه نگرفته، بیزینس‌های خصوصی اومدن نتیجه نگرفتن. یه چیزی این وسط ایراد داره دیگه. حالا یا نیازه وجود نداره، چون سر هر کوچه یه باشگاه است میری خب همونجا دیگه. مثلا ما خیلی ماموریت‌های بین شهری هم مردم نداره. مثلا کلاس پاس که این نسخه خیلی موفقه، شما تو کل دنیا میتونی از فرانچایز شده است که میتونی از اون شعباتش استفاده کنی، مثلا روی رزرواسیون. تو ایران خب این مدلی نیست. مثلا ما یکی دو تا فرانچایز داریم، باشگاه فرانچایز داریم و جواب نمیده. و اصلا یوزر پلتفرم میشه دیگه. یه ساید پلتفرم شاید بخواد من اند یوزر، اون ساید پلتفرم همکاری نمیکنه. خیلی وقتا این اتفاق میفته. مثلا این باشگاه‌ها خیلی اوقات به جای اینکه خودشون رو تو این پلتفرم‌های تخصصی رزرواسیون تبلیغ کنن، میرن تو دیوار مثلا تبلیغ میکنن. می‌بینی؟ خب میخوام بگم که اصلا شکل نگرفته به هر دلیل. طبیعی بود که توی کرفس هم همیشه اتفاقی بیفته. ولی راجع به لونا، ببین لونا این نیازه وجود داشته. همین الان هم شما وقتی که چون فرهنگم همسو باهاش رشد کرد، یعنی همزمان که یه چیزی مثل لونا اومد، یه چیزی مثل رقبای ما اومدن چک گرفتن، هر لایف، یک زن، اینها، خب انگار فرهنگم یه شیفتی باهاش کرد. پذیرش اصلا بیان این کلمات بعضی وقتا قفل بود. تا همین 2-3 سال پیش قفل بود برای مردم، خجالت میکشیدن. خیلی چیز بدی بود مثلا اینکه راجع به همچین موضوع طبیعی حرف بزنن، آدما خجالت میکشیدن. خب و خب تو حساب کن تو این فضای خب سخت کار کردن. اما دقیقاً شکل گیری این اپلیکیشن ها، این محصولات مصادف میشه با یه سری شیفت های فرهنگی مثلا تو این حوزه، یه سری رشد و پذیرش این موضوع، تبلیغات فرهنگی که خب مردم هم بیشتر اقبال میکنن. من یه چیز حالا تایید کننده هم در این زمینه بگم که چقدر این موضوع تو سطح جهانی هم به نظر من جذابه. الان بچه‌ها همین فاندرهای ما خارج از ایران هم 2 تا محصول دارن دقیقاً شبیه کرفس و لونا. یعنی هیچ وقت نرفتن، اینم 2-3 سال پیش ساختن، نرفتن جیم و بنتو بسازن، رفتن کرفس و لونا ساختن. یعنی همون موقع هم ایمان داشتن که لونا قراره بگیره. خب ولی خب تو ایران هم گرفت. توی سطح دنیا هم نگاه می‌کنی مثلا فلو و گلو که اپ‌های پریود ترکینگن تو سطح جهانی، پولای بسیار زیادی هم در میارن. یعنی درآمداشون هم خوبه، تو سطح بالایی دارن کار میکنن و فکرم نامبر وانای سلامتن تو حوزه سلامت، جزو نامبر وانان همین حوزه. ما هم آنلاکش نکردیم، یعنی به نظر من هنوز ما پتانسیلای لونا رو اصلا ندیدیم. رقیبامون هم همینطور. به نظر من رقیبامون هم از ما جلوترن تو بعضی جاها، یه جاهایی هم خب نه، یعنی هم سطحیم، یه جاهایی اونا هم جلوترن، یه جایی ما از اون جلوتریم، ولی اونا هم هنوز اون پتانسیل درآمدی که باید آنلاک نکردن و خب این نیاز به کار داره دیگه. به نظر من ولی الان کشش وجود داره تو جایی مثل لونا. ولی جیم و بنتو و دنج انگار همین الان هم باز وقتشون نیست. نمیدونم، شاید وقت دیگه باشه، شاید یه سازوکار دیگه ای باشه، باید وقت گذاشته بشه روش تا بفهمیم. میدونیم الان این چیزایی که ما دیدیم به عنوان پلتفرم های ورزشی نه جواب ندادن. رژیم ما داریم میبینیم دیتاشو خیلی برای مردم توی حتی کرفس رژیم جذابیتش کمتر، استفادهش کمتره. این که گفتی خیلی مهمه که بعضی حوزه ها واقعا یه سری افراد واقعا برای نمیدونن که نفرات 10-20 که دارن تو اون حوزه وارد میشن و باز وارد میشن. واقعا همینطور که میگید من فکر می‌کنم حوزه ورزش خیلی جدی مثال اینه. حوزه آموزش، یعنی ما مثلا بجز فرادرس احتمالاً اینا که نمیدونم باز جذابیت درآمدیشون چقدره، به نظرم
انقدر وحشتناک نباید باشه. مثلا کسب و کار اسمال و مدیوم میمونه. فکر نمی‌کنم مثلا اگر دروازه‌های جهانیش باز نشه اصلا بیزنس انقدر چشمک زنی باشه هم دو تا هستن، همین سه تا هستن دیگه. مثلا دوباره یک پلتفرم آموزش ویدئویی، میگم ادتک و این تا اسپورت تک میگن شاید احتمالا اینا، میگم اینا مثلا نرید دیگه، مثلا بعدیشو نزنید. مثلا حوزه‌اش یکم قفل، مگر نیچای خاصی بی تو بیش اینا احتمالا شاید بشه کاری کرد. برای خود جیم از رزرویشن که دیگه ساده ترینه تا مثلا ها بخش‌های دیگه‌اش باز همچنان اتفاق نیفتاده است. آره به نظرم حوزه‌های بی تو سی ایناش یعنی امتحان شده. اگر شاید بشه گفت اگر نمونه جهانی داره، مخصوصا در جوامع شرقی، احتمالاً شاید امتحان کردنش بد نباشه. یه نکته از صحبتات دقت کردم، یه نکته دیگه که حوزه لونا احتمالاً من شنیدم با عناوینی مثل فمتک اینا صداش میکنن، درسته؟ یعنی حوزه‌هایی که برای بانوان احتمالاً وومنز هلث اینا میگن. آها. تو احتمالاً برای کسب درآمد بیشتر از لونا طبق حالا همین بنچمارک هایی که دیدی به چه سمتی میروند؟ یعنی همین حوزه مشاوره پزشکی بوده یا محصولات بانوان اگه داریم، یا یه جورایی اینو باید وصل کنی به مادر کودک، اونجا هم باز سگمنت دیگه است. آره احتمالاً اشتراکش خیلی زیاده و احتمالاً نزدیکن کسی که شاید ترک میکنه هورمون های خودشو دنبال اینه، فکر میکنم خیلی انقریب احتمالاً میخواد یک فضای مادر شدن سالمتری هم داشته باشه. و احتمالاً اون آدمی که اینقدر سلامت خودش براش مهمه، فردا سلامت کودک هم براش مهمه و این اپ دنبال اپ مادر کودک هم هست که اونجا هم البته رقیبای گنده‌ای داریم. آره ببین لزوما البته فقط این نیست، چون ما داریم راجع به یه طیف از مثلا 10-12 سال تا مثلا 40-50 سال صحبت می‌کنیم که نمیدونم چرا تو ذهن من این بود که دم مادر شدنه. نه لزوما مثلا حالا برای مادر و فرزند اپلیکیشنی گهواره خیلی متمرکز دارن کار میکنن، همسایه‌مون هم هستن تو ناحیه نوآوری و اونا که اصلا دارن متمرکز روی بارداری و بعد از بارداری، یعنی تربیت فرزند، هم دوره بارداری هم تربیت فرزند وقت میذارن که کارشون هم خوبه واقعا. بله. ما داریم راجع به اصلا سلامت جسمی، سلامت در واقع پکیج سلامت زنان صحبت میکنیم، خب حوزه زنان که این موضوع دیگه خیلی چی میگن از نظر فرکانس اتفاق زیاد میفته موضوع پریود. خب ولی چه مدل های درآمدی در این حوزه وجود داره؟ ببین کلا ما یه بنچمارکی که کردیم، عمده این کسب و کارهای شبیه ما بیزنس مدلشون سابسکریپشنه. خب یعنی بیس بیزنس مدلشون سابسکریپشنه. و چه بیزنس مدل سختی در ایران، خیلی سخته، خیلی واقعا سخته. یعنی من همین الان میگم برای کرفس هم ما همیشه درگیر پیچیدگی رشد ایجاد کردن خیلی سخته. یعنی وقتی داریم میگیم مثلا بیزنس پارسال 70% رشد کرده، امسال 2 برابر شده بود تو 3 ماه اول، اصلا کار آسونی نیست. حالا تو رشد دادی، نگه داشتن اینا، ریکرینگ رونیو ایجاد کردن کلا خیلی سخت. توی لونا هم همینه. یعنی تو کیس این اپلیکیشن های پریود ترکر در سطح جهانی هم سابسکریپشن، اولین چیزی که می‌بینی فریمیومن، سابسکریپشنه و پول خوبی هم در میارن. یعنی ما عدد و رقم‌ها رو که می‌بینیم عددها بسیار بزرگه. یعنی یونیکورن داریم. آره داریم و خیلی جذابش می‌کنه. اما وقتی میره تو ماجرا، حالا این یه نتورک افکت ایجاد شده دیگه. آخه ببین این اپ انگیجینگیه، یعنی ذاتش اینه که یوزر میاد هر هفته، شاید هر روز هم سر میزنه. خب میاد یه سری لاگ وارد میکنه، میاد یه سری چیزها رو میبینه، یه سری تیپس و هینت و اینا میبینه، یه سری نیازهاشو اونجا اصلا از نظر دیتایی یا وارد میکنه یا میگیره. خب این انگیج کردنه اون نتورک افکت رو ایجاد میکنه دیگه. تو الان این یوزر رو پیش خودت داری، این اومده تو مغازت، بله، شاید یه نیاز دیگری هم داشته باشه که بتونی بهش بفروشی. بله. ما این نیازو حالا تو اون مقطع زمانی روی کلینیک پیش بینی کردیم و کلینیک هم استفاده داره، یوزر نیاز داره، ولی ما نمونه‌های زیادی می‌بینیم که در واقع محصول میفروشن، دارو و مکمل میفروشن. خب هم توی ایران الان این اتفاق داره میفته، هم تو خارج که زیاد اتفاق افتاده. یه محصول فیزیکی، پکیج مثلا بهداشتی، دارو، مکمل، اینا هم فروخته میشه. و جدای از اون یه بیزینس مدل خیلی راحت تری هم که بعضن می‌بینیم ادورتایزینگه.
بله. حالا افیلیت میخواد باشه یا هر نوع دیگه ای، یعنی خودت درگیر فروش چیزی نمیشی، حالا تبلیغش میکنی دیگه، یا بنر ثابت میذاری یا حالا افیلیت میکنی و مشارکت با بقیه میکنی. این 4 تا بیزینس مدل چیزیه که روی یه جایی مثل اونا اوورال بخوام بگم دیده میشه. اولویت چیه؟ اولویت وقتی نگاه میکنیم سابسکریپشن و ساده ترینش چیه؟ تبلیغ. بله. حالا ببین عدد کدوم جذاب‌تره. البته توی دنیا حداقل چیزی که داریم میبینیم سابسکریپشن. تو اون چیزی که من از بیزنس مدل سابسکریپشن میفهمم اینه که سابسکریپشن در ایران به واسطه نبود کارت اعتباری و پرداخت مستقیم اسمشو میذارن دایرکت دیبیت داره خوب رخ نمیده، که الان هم دایرکت دیبیت داریم هم باز فکر کنم نمیدونم ضریب نفوذش در مردم چقدر، فکر کنم خیلی خیلی پایین، که این خلا رو سالهای 90 و دهه 90 خلاصه این خلا رو داشتن اپراتورها پر میکردن با سرویس در واقع ارزش افزوده و وصلشون، که شما هر دفعه نری پرداخت آنلاین کنی کد بزنی روی قبضت پرداخت کن، و این شده بود منشأ بیزنس های اشتراکی خیلی هاشون بعد، حالا هر اسم بذاریم یه سریاشون بعد، ولی به حال به نظرم سولوشن پرداخت بود دیگه، مردم راحت پرداخت کنن درگیر بانک و کد و اینا نشن. خیلی هم موقع هنوز بلد نبودن پرداخت آنلاین درست حسابی بلد نبودن، خب رو قبض میومد، خیلی هم متوجه نمیشدن رو قبضشون داره میاد، تایید کردن و بیشتر اون بنزی که دارن میبرن و یا مثلا 20 گیگ اینترنت رایگان اون موقع جذاب بوده براشون و به اون واسطه داره اصلا نگاه نمیکنه، تایید میزنه، رو قبضش هم پرداخت میکنه، اصلا هیچ خیلی کار راحتی شد دیگه. پس من همه درگیر سرویس‌های ارزش افزوده به طور جدی شدن که بعد بسته شد، الان جایگزین همش پیدا نشد. یعنی برای این بیزنس مدل سابسکریپشن یعنی نبود، یه دوره خیلی رشد کرد ولی رو قبض، و بعد که اون بسته شد دوباره به وجود نیامد تا دایرکت دیبیت و اینها. و فکر کنم الان همه بیزنس‌ها مثلا تنها بیزنس‌های سابسکریپشن موجود خوبمون فیلم و اینان فکر کنم، یعنی اونی که بیزینس شده باشه، یعنی یک اسکیلی به خودش گرفته باشه. درسته چیز دیگه ای من ISP ها مثلا اینا خیلی حداقل خیلی چیزای بزرگی هستن، اونا هم احتمالاً یا سولوشن پرداختی پیدا کردن یا سعی میکنن باندل 1 ساله بفروشن، 3 ماهه بفروشن، یا انقدر آفر بدن تو بیای روی یه دفعه خیالشون برای 1 سال راحت کنی. وگرنه نه فقط ایرانی، فکر کنم هر کاربر جهانی هر ماه بیا سر موعدت میریزه دیگه، کلی کد وارد کن و این شیوه پرداخت قدیمی ما که بعد CBB2 همه چیو از اول وارد کنی هر دفعه و کد بگیری بزنی، طبیعتا هیچ کسی رغبت به احتمالاً پرداخت سر ماه نمیکنه. این چالش سابسکریپشن در ایرانه. چیزی میخوای اضافه بکنی؟ درست میگم؟ ببین همینطوره، یعنی کلا ما الان روی استورهای خارجی میبینیم شما اپلیکیشناتی که میذاری یه طرف با دایرکت دیبیت هر ماه از حسابش کم میشه و خیلی وقتا هم اصلا از اون ور ماجرا نگاه بکنین بعضی وقتا آدما فراموش میکنن این دایرکت دیبیتشون رو، این همینجوری مداوم انجام میشه. خب تو حتی میدونم که باشگاه‌های ورزشی هم الان تو یه بار کارت میکشی، یعنی فیزیکی هم همینطوره، شما ثبت نام که میکنی دیگه هر ماه از حسابت یه مجوزی میدی که کم میشه. ولی ما تو اینجا هنوز اون اداپشن رو نگرفتیم به نظر من خودم مشتری دایرکت دیبیت هستم، یعنی از سرویس‌هایی که استفاده میکنم دایرکت دیبیتش فعال میکنم، ولی خب ما الان خودمون روی کرفس تجربهش کردیم، قبلا با بازارپی هم فکر میکنم تجربه کردیم 2 سال پیش. اون موقع حالا میگم مشکل یو ایکسی بوده، خیلی وقتا هم مشکل یو ایکسیه، واقعا جواب نگرفتیم، یعنی اون سرویسی که می‌خواستیم نشد. من اینو میگم یو ایکسیه چون تجربه پرداخت امن رو در دیوار هم من دیدم، یعنی ما پرداخت امن رو یه بار خیلی هم روش وقت گذاشتیم جواب نگرفتیم، یه بار دیگه با یه یو ایکس متفاوتی جواب گرفتیم و خب بعد وقت گذاشته باشه. ولی واقعا یکی از مسائل مهم که میتونه کانورژن رو درصد خوبی تغییر بده دایرکت دیبیته. یوزر دیگه هی درگیر این موضوع نمیشه. ببین من خودم تجربه شخصیمو میگم، اصلا یه چیز بی ربط. من می‌خواستم یه چیزی بخرم، گفتم به من یه پیش فاکتوری بدید برای شرکت. بعد 2-3 بار فاکتور دادن، پیش فاکتور دادن، بررسی کردیم فلان. گفتم نمیخوام. هی پیگیری تیمای فروش رو که دیگه گفتن پیگیری کردم، آقا بیا این اصلا با تو راه میام اینجوری اونجوری، یه پیش فاکتوری به ما دادن که خیلی هم خوب بود.
ولی من دیگه نمیخواستم. یعنی این پروسه وقتی طولانی میشه، حالا حتی با وارد کردن چند تا کد تو خرید نیازت هم که باشه تو بازنگری میکنی یا حالا اصلا میخوامش. بله واقعا همچین مدلیه. و یعنی اقناع هر ماه، یعنی تو یک بار یوزر تو اقناع هر ماه باید این تو ذهنش راضی بشه که میخواد، یعنی بفهمه که این نیاز رو داره. خب بعد خب سخت میشه دیگه این موضوع. یعنی تو باید مداوم با پروموشن، با اورنس هی آگاهش کنی از نیازش، بعد راحت کنی خریدو براش. و این آره پیچیدگی داره. حالا یه سری سرویس‌های اقساطی که اومده راحت‌تر کرده، آدما بلند مدت رو راحت‌تر می‌خرن. ولی یه راه حلش همینه که شما تمرکز رو بذاری روی اینکه پلن بلند مدت بفروشی به یوزرت، تاچ پوینتت یه باره باهاش، احتمالاً یه دفعه دومی هم شاید درکار بشه، ولی دفعه سوم میره. مثلا واقعا سخته به دست آوردنش. و نه اینکه نخوادا، حالا باید بیخیال میشه دیگه، دوباره مثلا یه انرژی بیشتری باید بذاری تا اینو قانع کنی. خیلی از رقبای ما، حالا چه تو حوزه خودمون چه حالا شرکت‌های دیگه‌ای که میشناسم، تیم فروش میذارن، یعنی انرژی مضاعف که طرف شماره‌شو توی به مثلا لندینگش میره شماره‌شو ثبت میکنه، انقدر به طرف زنگ میزنن که از دستش ندن. یا اگر اشتراکش تموم میشه، خیلی از شرکت‌ها این کار میکنن، آقا اشتراک تموم شده، یک بار، دو بار، سه بار، 2 هفته بعد هی زنگ میزنن، هی فالو میکنن. دوباره خیلی پرهزینه است. خیلی پرهزینه است. آره. و کانورژنش چقدره نمیدونیم. احتمالاً همچین نمیگم پوشش نمیده، ولی خیلی چیز نابهینه‌ایه. قطعاً دایرکت دیبیت میتونه کمک بکنه، ولی نیاز به اینه که به نظر من ما شرکت‌ها هم و اون سرویس دهنده ها هم روی این تجربه بیشتر کار بکنیم. واقعا یو ایکس خیلی به نظر من اینجا اهمیت داره که یوزر درکش بکنه و راحت باشه باهاش. میگم سر پرداخت امن دیوار ما تجربه کردیم اینو. ما یه پروژه سنگینی که قرارداد بستیم با چند تا پرووایدر این کار، شرکت‌های شناخته شده استخوندار، 1 سال 2 سال هم روش انرژی گذاشتیم، یک سرویسی رو با یه سازوکار دیگه این تعطیل شد. یه تعداد محدودی استفاده شد ازش، تعداد تراکنشی. یه کار دیگه ای کردیم، اصلا یک جای دیگه ای قرار دادیم اون دکمه پرداخت امر رو توی دیوار، اومد روی چت. و با یه شرکت دیگه ای هم فعالیت کردیم. اصلا یکی از شرکتایی که قبلا هم پارتنرمون اصلا بود توی اون موضوع، واقعا توی 1-2 ماه اندازه کل اون 1-2 سال ترانزکشن گرفتیم. پرداخت امر همون پرداخت امر بود، فرقی نداشت. ولی خب اینکه تو کجای اون پلتفرم قرار میدی، چه جوری پروموتش می‌کنی، اینا هم مهمه. برای ما هم بحثش همیشه بوده، یعنی جزو مسائلیه که الان هم روی میزه برای ما که اضافه بکنیم، یه سری یوزرامون اینجوری راحت‌تر میتونن تمدید بکنن. الان با اون سرویس‌های پرداخت اقساطی خودکارم برداشت میشه یا فقط همین که الان یکم راحت‌تره وان کلیک پیمنت میشه دیگه، راحت‌تر میشه. ولی با دوره ماه بعد باید بیاد همون وان کلیک پیش اون پرداخت بکنه. نه میره پیش اون. میدونم اونا ولی خودکار برداشت خودکار الان ندارن اگر اعتبار داشته باشه. من ندیدم. مثلا شما دیدین تو اینا؟ من خودم چون مشتریشم، آره من خودم هم هر ماه باید دارم یادآوری میکنه بهم، میرم پرداخت میکنم تو جفت پلتفرم‌های شناخته شده‌ای که داریم. بله. من فکر می‌کنم دایرکت دیبیت هنوز خیلی زمان میبره. ما فکر می‌کنم عمده کاربرا فقط برداشت از حسابشون SMS برداشت بیاد و یک دفعه بپرن کی بر اساس من برداشت نکنه هک شدم، چون یک حافظه تاریخی این شکلی هم ما داریم، احتمالاً پولمو دزدیدن، پولم هک شده. اینا اولین چیزی که ازشون میرسه چون اینه و بعد میرن به شکایت و اینها. فکر می‌کنم از یه همچین عقبه‌ای داریم میایم. طبیعتاً روند رشد دایرکت دیبیت رو خیلی کند میکنه این ذهنیت که فکر کنم پرداخت خودکار اقساط و تسهیلات خود بانک‌ها اینو خیلی بهتر کردنی. حداقل هممون یه بار تجربه کردیم که پول از حسابم کم شد، نگران نباش چیز خاصی نیست، تو قسط داشتی، همین بانک اساسا طبیعی خودش بهت داده، خودش هم برداشت. یعنی یکم فکر کنم با این مردم آگاه‌تر شدن. ولی اینکه حالا شرکت دیگه‌ای برداشته، من یه دفعه ببینم چی بود اینا، برای همین فکر کنم این سیستم بانکی رو یکم دست به عصا میکنه. به طوری که من یادم پارسال یا 2 سال پیش می‌خواستم برای یکی از کارامون همین دایرکت دیبیت را بندازیم، مثلا میگفت فقط 5 تا بانک دارن، نمیدونم 10 تا بانک دارن، یعنی که وصل شدن به اونا هم خودش یک احراز هویت و فرآیند پیچیده کاربر باید طی کنه که حتما توی این مرحله میزنه میره. بعد سقفش هم 1 میلیون بیشتر نبود، یعنی ماهانه اگه میخوای ماهانه یا خودکار برداری ماکسیمم 1 میلیون میتونی برداری. اون موقعی همچین عددی به ما همین بازارپی و وندار و آپ و
پیمان و اینا فکر کنم سرویس رو میدادن، همه یه سقفی هم داشتن و خلاصه من گفتم این که اصلا کار نمی‌کنه این حالا یعنی وضعیت اونا شاید حق دارن انقدر کوچیک شروع کنن ولی این هنوز کاربر رو تعقیب نمی‌کنه. باز من اون همه فرآیند پرداخت سخت رو میخوام خلاصه کنم، جاش باید برم یه سری کارهای شدیدتری بکنم، یه جایی که ناآشناس برم مجوز بدم که از حسابم برداره. همه آدما واقعا تو این پروسه میترسن و میرزن، یعنی اون که اینوویتوره تو این فراینده یا ارلی اداپتر اون تیکای اول تکنولوژی اداپشن، اونا شاید همچی ریسکی بکنن برن توش دیگه. میخوام بگم کاربر عادی یعنی میجوریتی جامعه احتمالاً به سمت این لالا نمیره و این احتمالاً چالش تو دیگه، یعنی صنعت هممونه. آره و این خب محدودیت‌های پرداخت و رگولیشن و اینا که اصلا همیشه بوده و آره یعنی هم سرویسی میگم از اون ور باید یه ذره تجربه راحت تر بشه، پیچیدگیش کم بشه، چون واقعا دیگه اینا پرداخت خورده. قبلا 5000 تومان پرداخت خورد بود، الان 1 میلیون تومان هم با این شرایطی که ما داریم پرداخت خورد محسوب میشه، بیشتر هم حتی. و هم که ما بتونیم جاگذاری درستی در محصولمون داشته باشیم. من یه چیزی هم مثلا بهت بگم راجع به دایرکت دیبیت، فرهنگ خودش هم باید همین که میگی اس ام اس میترسیم، یعنی چی بود؟ ما بعضن پیش میاد، نمیگن زیاد ولی بعضن پیش میاد از اشتراک در واقع اشتراکشو اقساطی خریده این 4 قسطه ها بی ام پی ال، بعد یه ماهشو داده، بعد ماه بعد از اون پلتفرم بهش زنگ زدن آقا بیام پرداخت کن دیگه، یا اصلا من نمیخوام کنسلش کنید مثلا اینجوری. خب بعد خب آره بعد اونا به ما زنگ میزنن میگن نمیخواد کنسلش کنید. مثلا هنوز این چالش‌ها رو ما داریم و ما هم تقریبا میشه گفتش که همکاری میکنیم در این زمینه‌ها. یعنی باز هنوز خیلی کم پیش میاد ولی هنوز این ذهنیته که پول از حسابم میخوان بردارن این باید جا بیفته که تو خودت یه بار مجوز رو دادی با این سقف، یا حتی اصلا این برداشت خودکارم یه خیلی دیگه متعالیشه، وان کلیک پیمنت. آقا من یک کلیک کردم دیگه، من یه بار بعد اوکیه، یعنی من کلیک میکنم و بدون کلیک من نکن، ولی با یک کلیک حل شه. من رفتم تو صفحه شاپ کرفس فیلمو یا هر جایی رقمو انتخاب کردم فلان اشتراک میخوام دیگه، از من سی وی وی نگیر، رمز نگیر. بعد خیلی وقتا اختلالات بانکی ما داریم، هم شما چیز نمیاد، این او تی پی رمز پویا نمیاد، پرداخت نمیشه. اینو برای من راحت تر بکن که حالا با یه سری امکاناتی دارن هی بهتر میکنن، یعنی هی بهتر و بهتر داره میشه، ولی خب هنوز به اون نقطه خیلی اسکیلبلش که بتونه جا بیفته آره به نظر من نرسه. ولی ما هم منم باید نقش خود شرکت ها رو نباید، ما هم موظف هستیم که خودمون هم یه یو ایکس درستی در بیاریم. مثلا ما اینجا ما هم حتی من سمت خود کرفس میگم تو اولویتمون نذاشتیم خیلی وقتا، چون اون بازارپیه، اون آپه، اون ونداره، اون پیمانم هم من فیدبک میگیره که چه جوری اینو بهتر کن. یوزر اون یه بخشم منم، یعنی باید منم یه ذره کار بکنم که خروجی بهتری بده. آره اما اون اینایی که سرویس پرووایدر این حوزه‌ن بعد تمرکز کنن روی هم چیزی به حال کارشونه، ولی اونا هم الان که داریم صحبت می‌کنیم انقدر حاشیه دارن با بانک مرکزی خودشون، اصلا قلقم شدن و خیلی اوضاعشون. آره مثلا این 1-2 سال اخیر خیلی آره درگیرن خلاص همه با بانک مرکزی، همه اونایی که یه جوری بهشون وصل بود درگیره خلاص الان. خیلی خب آقا راجع به خود کرفس چه برنامه‌ای براش فکر می‌کنید، میخواد به چه سمتی بره؟ بعد ما یه کرفسی رو همین کاربران 10 ساله گذشتهش میشناسن و به یک کالری شمار که یک تولز مفیدی بوده در زمان خودش رو با همون اومده جلو، شما یه سعی کردید بزرگترش کنید و بزرگترش کنید. الان میخواد کرفس به چه سمتی بره توی این تمرکزتون؟ ببین کرفس خیلی به صورت جدی ما روی یو ایکسش تمرکز گذاشتیم. میگم من میخوام از اون عمق ماجرا بیام. ما چیکار باید بکنیم؟ ما باید کاری بکنیم که یوزر ما در اپلیکیشن ما اینگیج باشه، مثل کاری که مثلا دولینگو داره میکنه. تو برای اینکه این روند رو طی بکنی هی تهییج میشی، خب خود اون یوزره که باید این روند رو ادامه بده. در مجموع رژیم گرفتن کار خود یوزره. خب من باید کمکش کنم، بهش اینسایت بدم، رژیم کانتنت درست بدم، کمکش بکنم که راحت تر با اپ من کار بکنه. وقتی اینجوری به موضوع من در مورد کالری شماری و رژیم صحبت میکنم نگاه میکنیم، شاید مثلا الان نگیم آقا یه پیوت باید بکنیم. ما خود کرفس باید یو ایکسش رو خیلی بهتر بکنیم، داریم من روش کار میکنیم که یوزر راحت تر بتونه لاگ ثبت بکنه، راحت تر بتونه رصد بکنه پیشرفتشو، دقیق تر بتونه بر اساس اون
دیتایی که خودش میده برنامه درست رو بگیره. تمرکز الانمون اینه راستشو بخوای. یعنی بعد خب ما یه ذره ترس محیطی باعث شده که خیلی میان مدت تصمیم میگیریم. فکر کنم هممون همینه. یعنی پلن‌های بلند مدت چشم انداز داریم، ما دوست داریم وان استاپ سولوشن مثلا سلامت باشه، ولی میایم میشکنیمش به 6 ماه 3 ماه. تا الان هم بیشتر از 3 ماه من نتونستم واقعا 3 ماه هم دوبار بازنگری میشه. آره، چون اتفاقاتی میفته که اصلا باورت نمیشه. یعنی شما نمیتونی روش پلن بکنی، تا میای مثلا سر پا بشی برنامه‌ریزی بکنی اتفاقی میفته. رو همین حساب الان میان مدت تا پایان سال که شروع هم کردیم روی یو ایکس خیلی تمرکز گذاشتیم، پروداکتمون خیلی روی یو ایکسش تمرکز گذاشته. خیلی به نظر من جای ای آی خالیه، اصلا کلا ابزارها و ایجنت ها و کاربردهای ای آی توی یه جایی مثل کرفس خالیه که داریم روش کار میکنیم. مدل های درآمدی متفاوتی هم ما روی کرفس میتونیم سوار بکنیم، دقیقاً مثل لونا، خیلی شبیه همن از اینا. یعنی فارغ از این که حالا ما فیچرهای مبتنی بر همین رژیم و کالری شماری و یو ایکس بهتر میخوایم ارائه بدیم، جای خالیه یه چیزی مثل کلینیک در کرفس هم حس میشه. یعنی ما تو این فکرها هستیم که برای یوزرهامون ارزش‌های پیشنهادی بیشتری بتونیم خلق بکنیم. ولی بخوام سرراست و رو راست بگم، اولویت جدی ما توی میان مدت و بلند مدت نزدیک اینه که خود کرفس رو راحت تر بکنیم برای استفاده. من هر جا راجع به کرفس رفتم صحبت کردم اینو همیشه تاکید کردم، ما داریم، اینجا هم گفتم بازم تاکید میکنم، ما داریم یه کار سخت از یوزرمون میخوایم. اگر خودمونم سخت باشه کار کردن باهامون، دیگه نه اون موفق میشه نه ما. به خاطر همین واقعا بازی جدی سمت یو ایکس اینجا هست، چون پلتفرم هم نیستیم که ما خودمون جنریت میکنیم. یعنی مثلا اینجوری که بگم حالا من برم راننده بیارم، برم مثلا آگهی گذار بیارم، برم تولز ابزاری. آره، پس من باید راحت تر بکنم و حالا فیچرهای بیشتر، ابزارهای بیشتر، دسترسی‌های متفاوت بیشتر، مثلا رو وبم دسترسی بدم، مثلا چه میدونم استاتیک هم بهش رژیم بدم. همه اینا برنامه‌هاییه که برای راحت لاگ زدن راحت‌تر کنم، دستیار براش بذارم. از این جنس فعالیتایی که همش در دست احداث راستش رو بخوای، ولی چون یهویی تغییر اساسی نیست به چشم نمیاد خیلی از اینا. ولی خب عمده فعالیت تیم پروداکتمون برای امسال اوکیارشون اینه، یعنی هم پاییز هم زمستون برنامه اساسی ما اینه. بله، از این جهت اهمیتش بالاتره که تو به حال چون مخصوصا سابسکریپشنی در این قیف فروشت آدم‌ها بالاخره با یه هزینه آوردیشون تو این قیفه ورود کردن، تو بعد از ته این قیفه تعداد بیشتری بریزه پایین، بعد هر ماه داره این قیفه بر تو طی میشه، بس بعد اپتیمایز ترین قیفه ممکنه بسازی. برای همین تو این اپتیمیزیشنه و انقدر این قیفه بهینه باشه که یه بار هزینه کردی اون اینفلوئنسر گفت برید کرفس، اومد تو کرفس پیش ما این ماهانه خرید کنه. پس تو میفهمم که خیلی قیفه فروش تو بهینه کردن کار مهمه برات و این کار فقط از یو ایکس برمیاد. یعنی یو ایکس درست بهترینه، حالا کنارش آفرها و پیشنهادات دیگه یا مارکتینگ کمک‌هایی میکنه، ولی روی زیربنای یو ایکس خوب، از این طوری حرفتو فهمیدم، روی این زیربنای نباشی و مارکتینگ داره هزینه‌تو یعنی بیشتر میسوزه پولت. ببین آره یک باره میشه. یعنی ما خیلی اوقات مثلا توی یک سری کمپین هامون اصلا تمرکز اینه که این یوزر ما یک بار بخره. خب خیلی از شرکت ها هم همینن، ولی اگر میخوای یوزرت پیشت بمونه استفاده کنه تو رو، اصلا راز یه چیزی میگم که این دوتا ممکنه که این یه فلسیه ها. خب ما یوزری که بیشتر لاگ وارد میکنه رو دیدیم بیشتر هم میخره. یعنی وقتی که نگاه میکنیم یوزری که بیشتر داره لاگ وارد میکنه بیشتر هم میخرهش کرفس. خب حالا یه فلسیه برعکسشه، کسی که میخره بیشتر داره کار میکنه، هم میشه اینجوری برداشت کرد. خب ولی میخوام بگم این دوتا با هم خیلی کوریلیشن، اینا ارتباط مستقیم داره. تو باید کار کردن با یه اپلیکیشن هابیت ترکر رو، هر نوع هابیتی رو راحت بکنی. بنچمارک های ما هم همینه. خب حالا من بیزینس برای اینکه بتونم سرویس بهتر بدم باید پول بیشترم در بیارم، یعنی ذات بیزینس همینه، پس باید به اینم تمرکز کنم. یوزر هم برای اینکه بتونه به نتیجه برسه باید با یه یو ایکس خوب، خوش دست‌تر، محصول راحت‌تر بتونه کار کنه. برد قصه همینه که من این دقیقاً روی این تمرکز بذارم. حداقل با چیزی که ما فهمیدیم از موضوع طی این سال‌ها الان تمرکزمون روی اینه.
ولی این معنیش این نیست که قرار نیست فیچرهای اضافه تر یا حتی یه جاهای پیوت داشته باشیم یا اسپیناف هایی داشته باشیم حول کرفسولونا. اونها هست. خب اون تا بس راجع به تمرکز دیگه. تمرکز یعنی همه اونا در خدمت اینن. راستش کاملا درست. به قول خود انگیجینگ اپی با یک صورت بندی دیگه حرفتو بزنم، انگیجینگ اپلیکیشنی، هابیت ترکری و توی این زمینه یعنی اون تجربه و سهولت مخصوصا به قول خود خیلی مهمه. اینو میذارم کنار اینکه تو فرض کن مثلا نمیدونم بیمه فروش آنلاین بودی، بیمه آنلاین اگر شاید اشتباه میگم مثلا تو صنعت بلد نیستم، از بیرون فرضم اینه که من میخوام سال یک بار نهایتا سال 2-3 بار برای انواع بیمه‌ام به تو سر بزنم، فرنده آسون باشه خوشحال میشم، ولی سختم باشه انقدر الان طی میکنم یه بار دیگه مجبورم. اون چیزی که برام موضوعیت داره اینه که نمیدونم امیدوارم بقیه کاربراشون مثل من نباشن، ولی من که در بین 4 تا بیمه میشناسم، مثلا 4 تا پلتفرم بیمه میشناسم و واقعا میرم سرچ میکنم استلام میزنم 4 تا تب بازه ارزون ترین یه بار چون کار دارم دیگه. میگم جای مدیر عامل اون بیزینس بودم احتمالاً یو ایکس اندازه‌ای که برای تو مهمه اصلا مهم نبود. حالا اونا هم حتما کار میکنن نمیدونم، ولی میخوام بگم اولویت 3 من داشته باشم، اولویت 1 فروش نمیدونم دیل بهتر که اینجا آفر بدم اگه جاش باشه البته، و هی از جنس آفر و تخفیف و پروموشن و ایناست و میخوام اونو مقایسه میکنم با تو. واقعا اصلا نباید اونجا وقت بذاری. دقیقاً به درستی بعد روی همین حالا مارکتینگت با همون چندایی که میشناسی هست، ولی درسته موضوع یکت بهینه‌سازی هرچه بیشتر محصول خودت. یه سوال دیگه از کلاس بپرسم بریم رو دیوار. در واقع 2 تا سوالی که اینکه اولی سوال نیست، پس یه جورایی فهم منه که الان با هم گپ زدیم یه جورایی فرار کن از سابسکریپشن دیگه. هم گم اون که سرجاش هست، ولی تو هر وقت پیدا کردی یه چیزو بعد از این بهینه‌سازی کردی، اگه اولویت بعدیت شد اگه بری رو همون فروختن کلینیک، فروختن رژیم یه بار امتحان کردی نشد البته، یا نمیدونم مثلا ناهار سلامت بر من بیار من همیشه رزرو کنم تو با آماری که از من داری خودت ناهار سلامت به من بدی، امروز سزار بخور فردا مثل من هر روز برنج نخوره تو. خب میخوام بگم احتمالاً یه جاییه که اصلا سبد یعنی AOV یا این بسکت سایز بزرگتر بله میذاره جلو تا 200,000 تومان بذاری کنار هم خیلی طول میکشه مثلا چند میلیارد رو دیدنش. خب میخوام بگم نسبت به یعنی نسبت به یه پلتفرم مثلا فروش بلیط هواپیما یک دفعه میاد یه چیز 10 میلیونی من میخرم، میگم دفعه داره مثلا جی ام وی های چند میلیاردی نگاه میکنه، تو اینطوری برای 200,000 تومانش زحمت کشیدی دونه دونه‌شو داری نگاه میکنی. نه یه دنیاهای مختلفی هست. میگم از این دنیا به اون دنیا رفتن اگه ترک نخوره حالا میگم خوبه شاید اونطوری فرار کنی به اون سمتا، ولی خب پیدا کردن فرمولش سخته دیگه. رژیمو تست کردید نشده، فقط فرمول چیز هم نیستا، یه دی ان ای لوجستیکی هم باید داشته باشی. می‌بینی مثلا اونو آوتسورس کن. آره ببین باید پارتنر بگیری. آره بعد مثلا هستن هم کسایی که این کارو بکنن. به همه اینا که میگی دقیقاً مواردیه که ما توی اون بکلاگمونه خب توی استراتژی و مثلا فرستادن غذا، فروش محصول، فروش مکمل یه جایی اهم و فالاهم کردیم، یعنی گفتیم آقا همینی که الان تو این مقطع من انرژیمو رو این بذارم. واقعا هم جواب گرفتیم. منابع محدود داره. آره نمیخوام پست آنالیز کنم مثلا میگم الان تو اون مقطع هم به نظر من یعنی به نظر جمعیمون اون تصمیم معقول تر بود. خب چون داشتیم چالش میکردیم یه جاهایی واقعا برای دوام آدم چالش میکنیم. تو این 1 سال اخیر اتفاقات عجیب غریب ما زیاد تجربه کردیم. ولی حرفت کاملا درسته. ببین ما وقتی راجع به ولیو صحبت میکنیم ببین من الان حاشیه سودم بالاست، یعنی من هر یک دونه‌ای که میفروشم سوده دیگه. خب هزینه‌های اچ آر هم فقط دیگه زیر ساختمونم که خیلی چیز گرونی نیست. خب ولی جی ام ویه که ولیو خلق میکنه. یعنی شما مثلا یک جایی مثل فرضاً یه ای کامرسی رو میبینی حاشیه سودش خیلی پایینه ولی ولیوش خیلی بالاست چون جی ام وی بزرگی داره. بعد این جی ام وی مثلا آفرین خب بیزینس شما مثلا خب این جی ام وی خودش خلق ارزش میکنه. یعنی این جی ام وی میتونه دوباره منشأ یه سری فعالیت ها بشه اگر علاقه‌مندی بهش باشه یا مثلا اپریشنش رو بلد باشی. ما بلدش برای بانک هم چشمکش خیلی جذاب. آره کردیت دیگه دقیقاً. توی باز رو کرفس موندم
کلا چند تا اپلیکیشن انقدر قوی داریم؟ میخوام حالا فقط نه حوزه خودت، مثلا بازار اپلیکیشن ها رو به چه سمتی میبینید؟ به جز همون پلتفرم بزرگا که اپی دارن و اونا نصب داره و یا بانک‌ها هم بذاریم کنار، اینا همه رو بذار کنار، میشن یک بیزنس های اپلیکیشن پایه یا موبایل فرست، مثلا اپلیکیشن فرست اینا اگه بهش میگن. میخوام بگم این بازاره الان همچنان رو به توسعه هست، یا ما مثلا قدیم یه دفعه می‌دیم یه کرفسی اومد بالا، یه دفعه مثلا چی بود، جعبه ابزار خیلی باد صبا، میخوام بگم هم چیزای قدیم میزد همونا میگرفت رشد میکرد. کرفس هم مال اون دور است فکر کنم. بعد نیست الان، یا من نمیبینم. ببین من حالا اینو برمیگردم، این تجربه‌ام تو جوانه است. خب من هر چی گذشت از 1400 ما رفتیم سرمایه گذاری کنیم تو جوانه تا مثلا پایان 403 که دیگه اصلا ما افول و نمیدونم اسم بعدی میشه چی بزنمش، واقعا این ازمهلالش رو دیدیم واقعا. یعنی اولا شرکت باز میدیدیم بود، حالا اینا همشون اپ دارن دیگه، ولی استارتاپ به صورت کلا بگیم این دینامیک اکوسیستم استارتاپ ما میدیدیم یه چیزی که داره توسعه داده میشه میاد، یا حالا توی مثلا تو فولیتشه، یا حالا 2-3 سال کار کرده پروداکت مارکت فیت شده، هر چی رفتیم جلو اینا کم و کمتر شدن. بعد همونایی هم که میدیدیم با احترام، حالا من دارم میگم، ولی به عنوان وی سی توی ارزش گذاری ذهنی ما ارزش سرمایه گذاری نداشتن. یعنی من مثلا یه ROI انتظار داشتم نمیتونست پاس بکنه. ما تو جوانه کم سرمایه گذاری کردیم چون نبود واقعا کیسی که بتونیم سرمایه گذاری هم که کردیم درصد قابل توجهش خب موفق نبود. خب که حالا ذات وی سیه، ولی شما الان داری میبینی از 3-4 سال پیش چه اسم جدید، اصلا از 3-4 سال پیش، از سال 96-7 به بعد چه اسم جدیدی به گوشمون خورده که تونسته نیاز ما رو برطرف بکنه. شاید یه تعدادی یوزر جذب شده، یه خورده ریزی اتفاقاتی افتاده، ولی واقعا انگار اون موج اصلیه برمیگرده به همون زمانی که کافه بازار شکل گرفت. بعد روی کافه بازار باد صبا اومد، جعبه ابزار اومد، کرفس اومد. این سه تا همیشه تاپ 5 و تاپ 10 کافه بازار بودن دیگه. و بعدش نمیدونم حالا اون منابع انسانی یا نیروی فکری که باید این کارو میکرد پر ریسک تر شد زندگیش، یعنی ریسک پذیریش کم شد، رفت کارمند شد، شاید مهاجرت کرد، شاید اصلا پول سرمایه گذار کم شد. شما مثلا نگاه میکنی میبینی قبلا توی برهه‌ای پولای سنگین روی استارتاپ ها سرمایه گذاری میشد میسوخت، الان همچین چیزی رو نیست که بخوای ببینی. اصلا یه برهه‌ای هم پول بود استارتاپ نبود، الان نه استارتاپ هست نه پوله هست. میدونی اینا باعث میشه که اون روند توسعه دچار اختلال میشه. امید به آینده، مثلا شما سرمایه گذاری به عنوان سرمایه گذاری یه جایی میکنی که برگرده دیگه. الان میگی من برم روی یه چیز پایدارتری سرمایه گذاری کنم، خب معقول تره. بعد یه سری تصمیمات دیگه هم گرفت، حالا اینجا انتقادی هم میشه به نظر من. یه سری تصمیماتی توی سطوح بالای دولت گرفته شد، معاونت علمی و اینها، که بیاد حمایت کنه اتفاقا از سرمایه گذاری. این باعث شد که سرمایه گذارا برن سمتی سرمایه گذاری بکنن که اون امکانه بهشون داده شده لزوما در چرخه تولید و رشد قرار نگرفت. یعنی فقط از اون منابع استفاده کردن و جاهای دیگه سرمایه گذاری کردن که خیلی هم ارزش افزوده ایجاد نکرد. از 401 ما داریم میبینیم و اینا همه دست به دست هم داد. حالا من به عنوان یه فعال خیلی جزء تو این اکوسیستم دارم میام، چیزی که تجربه کردم به عنوان سرمایه گذار این ور میز، به عنوان سرمایه پذیر الان اون ور میز، الان نه پول سرمایه گذار میاد تو این چرخه، نه اصلا یه چیز جدیدی میبینی که سرمایه گذار رو قانع کنه که تو میتونی، مثلا آی کچینگ باشه، تو میتونی منو قانع بکنی، تو اصلا نیاز یوزر رو در میاری، کارشو انجام میدی، اصلا میاد بهت اینگیج بشه. به عنوان یوزر هم تو چیز جدیدی نمیبینی الان، مثلا چیزی ما ندیدیم خودمونم، چه به عنوان یوزر چه به عنوان یه آدم حرفه‌ای تو این کار. خیلی هم راستش بخوای نمیدونم باید امید داشت نداشت. خیلی به نظر من نیاز به تغییرات پول باید بیاد. این پول واقعا باید از نظر اقتصادی که تغییرات اساسی باید اتفاق بیفته و بعد فرصت اشتباه کرد دوباره اون فرصتی که اوایل دهه 90 داده شد به اکوسیستم باید دوباره داده بشه. اون موقع هم رفتیم بنچمارک کردیم دنیا رو اومدیم، همه اینایی که الان اینجا داریم جای دیگه بهترش بوده، ولی خب فرصت پیاده سازیش اینجا اتفاق افتاد. به نظرم پول
الان چرخه گم شده است، اون بیاد حالا تازه چرخه دوم است، آدمی که بتونه کار رو انجام بده الان اون هم کم شده متاسفانه و اینا هم دیگه رو دارن تقویت میکنن دیگه و نمیبینیم چیز جدیدی نمیبینیم. آره من داشتی صحبت میکردیم همزمان باید فکر میکردم واقعا چیزی نبود به ذهنم کم رسید. اگر هست یعنی زیر مجموعه یک گروه و یک هلدینگی است که اون داره یک کاری رو میکنه که خیلی مثلا مارکتینگ خاص‌تر خودشو داره و از شبکه قبلی خودش استفاده میکنه. یعنی میخوام بگم یه تیم نوجوانی که برود فاند بگیرد حداقل بزنم نرسید ذیل گروه‌های خودشونو. اینا در تایید صحبتات یه چیزی رو بگم، ما اصلا جوانه که بودیم دیدیم خود جوانه استندالون بخواد برسه، از اینجا شروع کردیم. گفتیم ما بریم وی سی سرمایه گذاری میکنیم، مثلا 15% سهام یه استارتاپ رو میگیریم، به استارتاپ های بزرگ. بعد دیدیم که نه اینجوری جواب نمیده. ما اکوسیستممون انگار با سیلیکون ولی شروع، مثلا مدل سیلیکون ولی شروع شد، بعد رفتیم جلو دیدیم نه ما خیلی متفاوتیم، مثلا شبیه چینیم شاید. خب که همینی که میگی هول اقماری، هول یه جای بزرگتری توی زنجیره ارزش یه جای بزرگتری میتونن شکل بگیرن. این شد که اصلا متمرکز رو دیوار شدیم توی جوانه هم. گفتیم حالا ما میریم نیازهای دیوار رو استخراج میکنیم، این یه سری این زنجیره یه جاهایی داره که پر نشده، مثلا کارنامه اومده بود اونو پر بکنه دیگه، خب یه بخششو میریم امثال کارنامه ها رو روشون سرمایه گذاری میکنیم. خب یعنی بازم اگر یا خودمون باید میساختیم، همینی که میگی باید هول توی هلدینگی شکل میگیره، هول یه جای بزرگتری، یا سرمایه گذاری هم باید اینجوری میشد که تو فقط ارزش مالی ذاتی نداری، تو یه ارزش زنجیره ارزشی هم داری خلق میکنی که برای یه جایی مثل دیوار، دیجیکالا، اسنپ مفیده. خب و اینه که میتونه باعث دوامت بشه. شما اسنپ پی میبینی، خب اسنپ پی برای از شروعش از کجا میاد؟ از اینکه میام مثلا پرداخت کرایه تاکسی تو من تسهیل بکنم، مثلا بی ام پی ال بکنم. خب شما مثلا چه میدونم همین کارنامه رو میبینی، ولی کارنامه میاد روی آگهی‌های دیوار پروموت میشه. خب اینا خب جدیدترن به نسبت به و الان هم اونا رو هم کمتر داریم میبینیم. یعنی ما هم توی جوانه هم استراتژیمون به این سمتی که میگی رفت، بازم کسی نبود اجراش کنه. ما یه جایی گفتیم آقا ایده رو ما میدیم، منتور شما میدیم، منابع شما میدیم، به شما در واقع گرانتش هم میدیم، فاندش هم میدیم، شما بیاید فقط اجرا کنید. بهترین منتورهای بچهای دیوار هم گذاشتیم از بالاترین سطوح، ولی خب تهش یه دونش، مثلا این همه آدم اومدن یه دونه کسب و کاری که بعد از 3 سال هنوز اسمش 4 دیواریه. کارش اینه که با ایمیج پروسسینگ امکانات ویلا و لوکیشن و اینا رو وریفای میکنه. ویلاهایی که روی دیوار بود، مثلا اجاره کوتاه مدت رو، این توی سال 401 تو فیوژن ما جزو تیم‌ها بود، هنوز هم هست. بهشون گرانت داد دیوار، منتورشیپشون رو مثلا ادامه دادیم. الان هنوز سر پا هنو دارن کار میکنن، خیلی گنده نشدن ولی خب دوام آوردن. اما این مثلا یه کیس بود و شما هم هنوز اسمی ازشون نمیشنوید. پول میخواد دیگه، یعنی باید خرج کنه، تا باید یه سری ایجنت باید بفرسته شمال همه ویلاها رو برای اینا رو ویزیتوری بیارن توی پلتفرم خودشون. فقط از روی دیوار نمیتونست اینا رو جذب کنه. همش برمیگرده به این دوتا موضوع دیگه، نیرو انسانی متخصصی که ریسک پذیر باشه، واقعا فقط دنبال حقوق گرفتن نباشه که تو این شرایط خب خیلی آدما کمترین سمت یکم پول سرمایه گذار، چون بدون اینجکشن، بدون تزریق سرمایه خیلی سخته، واقعا سخته پول خرج کردن. اصلا چجوری پول در بیاری تو شروعش؟ این دوتا با هم دیگه الان هیچ کدومشون نداریم، یعنی حلقه یه حلقه نیست که مفقود شده، جفتش نیستن. خب با همون کلاه جوانت و یه کلاه سرمایه گذاری که چند سال داشتی، چی بشه این لوپ عوض میشه، این بازی درست میشه؟ احتمالاً مباحث اقتصاد کلانه به نظرت؟ من به نظرم، من نظر تو لایه‌های خودمون چیزی میشه یا کلانه همش؟ من فکر نمی‌کنم. یعنی من تصور خودم رو دارم میگم، اینکه از خودمون شروع کنیم به نظرم سخته. نظر خودم اینه پول خارج از اکوسیستم باید به اکوسیستم تزریق شه، پولی که ریسکو بفهمه، یعنی اجازه ریسک کردن روشو بده. حالا این پول میخواد از سرمایه‌گذار خارج از ایران بیاد، چون پول درست حسابی باید بیاد به نظر من.
مثلا با 1 قرون 2000 که الان داریم می‌بینیم دیگه، شما الان حقوق ماهانه‌ای که داریم میدی رو خودت حساب کن دیگه. مثلا با این پولایی که 10-20 میلیارد سرمایه بخوان جذب کنن، کسب و کار شاید مثلا توی 1 سالشو بتونی کشش. خیلی هزینه ها بالا رفت. نیروی خوب بخوای بگیر. به نظر من باید پول از خارج بیاد. حالا میگم از خارج از اکوسیستم یه پول خوبی بیاد. باید یه مقداری، من حالا به عنوان شرکت دارم میگم، تو هم اینو حس کردی، فشارهایی که هزینه‌های اضافی که مالیات، بیمه اینا الان داره به ما تحمیل میکنه باعث میشه من به جای توسعه 50% هزینه‌امو بدم برای مالیات و بیمه. خب مثلا این حمایت‌ها باید یه مقداری بهتر بشه که ما حداقل ماهایی که داریم فعالیت میکنیم بتونیم جهت کش فلومون رو جور دیگه‌ای منیج بکنیم. ولی اگه بخوای چیز جدیدی ایجاد شه، من فکر میکنم که باید یه ذره درای اقتصادی گشایشاتی اتفاق بیفته و پولای خوبی بیاد. ما الان داریم راجع به عصر AI و هوش مصنوعی صحبت میکنیم که منابع میخوره، منابع مصرف میکنه و نسخه‌های جهانیش هم داریم میبینیم تو رقابت پولای بزرگی دارن خرج میکنن. اگه میخوایم از این عقب نمونیم، الان هم که پارادایم اون سمتیه، یعنی داریم راجع به مثلا خلق کسب و کار حرف میزنیم، احتمالاً گرایشات اون سمتی پولای زیادی خرج بشه و باز زمان میبره. چون خودت توی کسب و کار خودت دیدی چقدر مهاجرت اتفاق افتاد، چقدر نیروهای خوب رو از دست دادیم، چقدر اینا ناامید شدن از اینکه بتونن، اینا هر کدومشون میتونستن یه فاندری باشن. فکر می‌کنم آدم فاندرها یا یعنی میگم آدم‌ها یا یه چیزی فاند کردن، تأسیس کردن، الان مدیر ارشدی هستند. یک کسی که میخواد امروز از صفر شروع کنه دیگه میره از یه جای دیگه از صفر شروع میکنه، یعنی آره دیگه میره بخشی از یه جای مشغول الان نمیشه آوردش، یا اونقدر توانمند نیست، یا مثلا اون چیزی که ما میخوایم نیست. نه که هر کی از توانمند نیست تا حرفا اصلاح کنه، ولی میگم میخواد از صفر شروع کنه و آدم کارآفرین و احتمالاً با استعدادی است، احتمالاً میگه یه جای دیگه از صفر شروع میکنه. نه واقعا همین آرمان. الان شما نگاه کن، مثلا یه زمانی هزار دستان استارتاپ فکتوری داشت، استارتاپ استودیو داشت، همینجوری پشت سر هم میسازه. الان شما از سال 401 داری خروج کسب و کارا رو از هلدینگ می‌بینی. بلد خارج میشه، کافه بازار خارج میشه، جوانه خاموش میشه. الان فقط 3 تا کسب و کار داره: ستون، کارنامه، دیوار. کارنامه هم که کارنامه بیرون خیلی حالش خوب نیست. آره به نظر من کارنامه رو فکر نمی‌کنم برای مثلا فروخت، اگه اتفاقی برای فروشش بیفته ناخوشایند باشه براشون مثلا. خب یعنی میخوام بگم خود این کسب و کاری که پولم داره، ما داریم راجع به دیواری صحبت می‌کنیم که آشه سود زیادی داره، پول زیادی داره، اونم نمیاد کار جدیدی بکنه، حتی توی خودش داره، یعنی تمام تمرکزش رو داره روی بهتر کردن باز تجربه کاربر درون خودش میذاره. و همون حرفی که زدی، اونا هر کی هر چیزو داره نگه داره میداره. چرا؟ چون از آینده یه ذره اطلاعاتمون ضعیفه، یه ذره شک داریم. سرمایه‌گذارم همین، سرمایه‌گذارم پولشو نمیذاره برای این کار، ترجیح میده که یه جایی باشه که اگه اتفاقی افتاد راحت‌تر بتونه نقدش بکنه. استارتاپ به محض اینکه یه جنگی بشه یا مثلا کلاپسی اتفاق بیفته یا مثلا یه فشار اقتصادی جدی بیاد، خب اولین جایی که آسیب پذیره اونجاست دیگه و هیچ حمایتی ازش نمیشه. خیلی خوب آقا، دمت گرم رضا جان. خیلی دیگه الان داره برق میره و ما باید اینم بخشی از خوبه. ببینید ما که عادت کردیم دیگه، حداقل الان میدونیم کی برق میره. خوش خیلی خوبه. خیلی خوب. پارسال نبود. من خیلی ممنونم از اینکه دعوت کردی، خیلی صحبت جذابی بود و ما از اینجا که برق میره شرکتمون تازه برق میره اونجا هم میره، یعنی من الان اونجا هم برم داستان دارم که برق نداریم. آره ما یه روزمون در هفته رو حالا در راستای پول و منابع صحبت می‌کنیم، یه روز در هفته هم داریم اینجوری از دست میدیم، فکر کنم هممون شرکت. آره و خب تو این شرایط خیلی حرف از کسب و کار بقا کنه. آره اصلا کار جدید کردن یه ذره آدمی که در بقاست خودش هنر کرده. دقیقاً. مرتضی جان ببینیم دیگه، ما مخلصیم دیگه، تازه فهمیدیم همسایه‌ایم و خدمت هستیم، رفت آمد کنیم با هم ان شاءالله که کنار این همه تهدیدها و مشکلات تا سری فرصت‌ها هم هست که باید پیداش کنیم به سختی با لنز و اینا، ولی دیگه روی کارآفرین پیداش می‌کنه ان شاءالله. دمت گرم، مخلصم. خیلی چیزا با تصادف اتفاق میفته دیگه، مثلا همین آشنایی ما منتظر یه سری پنجره‌ها و تصادفات باید وایسیم به نظر من. موافقم. آره. دمت گرم. شما مخلصی.